کتاب ثروتمندترین مرد بابل اثر جورج کلایسون. مقدمه: رویای ثروتمند شدن. بنسیر عرابه ساز شهر بابل احساس یأس و ناامیدی می کرد. بر روی دیوار خانه‌اش نشسته بود و به خانه کوچکش و کارگاهی که در آن یک عرابه نیمه آماده قرار داشت خیره شده بود. زنش به او نگاه می کرد تا به او بفهماند که ذخیره غذا تقریباً به پایان رسیده است و او باید مشغول به کار شود و عرابه نیمه آماده را تمام کند، سنباده بزند و رنگ کند تا بتواند آن را تحویل مشتری ثروتمندش دهد و در مقابل مزدی دریافت کند. اما بنسیر با بدن درشت و عضلانی خود با بی‌انگیزگی بر روی دیوار نشسته بود. آفتاب سوزان مناطق حاره بر او میتابید. دانه‌های درشت عرق از پیشانیش سرازیر میشد. خانه کوچک او را حصارهای بلند قصر پادشاه احاطه کرده بود و کمی آن طرفتر برج معبد بل سر به فلک کشیده بود. در سایه چنان عظمتی کلبه ساده او بسیار محقر به نظر می رسید. شهر بابل آمیزه‌ای بود از شکوه و بینوایی، ثروتی محصور کننده و فقری شوم که بدون نظم در کنار یکدیگر قرار گرفته بودند. بنسیر چنان در فکر فرو رفته و مشغول حل مشکل خود بود که غوغا و هیاهوی شهر را نمی‌شنید و به آن اعتنایی نداشت. تنها صدای آشنا برای او سیمهای چنگ بود که او را از افکار خود خارج کرد. روی خود را برگرداند و چهره خندان و جذاب بهترین دوست خود کوبی را دید. کوبی گفت: دوست خوبم، تو از جانب خدایان برکت داده شده ای؟ اینطور که پیداست سرشار از نعمت هستی و نیازی به کار و زحمت نداری، وگرنه همکنون در کارگاه خود مشغول بودی. مایلم که در خوشبختی تو شریک باشم. چشم امید من به توست. از تو میخواهم که فقط 2 سکه به من قرض دهی و من آن را همین امشب پس از مهمانی بزرگان شهر که به آن دعوت شده ام به تو پس خواهم داد. بنسیر گفت: اگر 2 سکه داشتم نمیتوانستم آن را به کسی وام بدهم، حتی اگر آن کس تو باشی، زیرا در آن صورت تمام دارایی‌های خود را به تو میدادم و هیچ کس تمام ثروت خود را به کسی قرض نمیدهد، حتی اگر بهترین دوستش باشد. کوبی گفت: چه میگویی؟ تو حتی 1 سکه نقره در کیسه خود نداری و با وجود این همچون مجسمه‌ای بالای دیوار نشسته ای. پس شکم خود را چگونه سیر خواهی کرد؟ از تو بعید است دوست من. آیا چیزی تو را پریشان کرده است؟ آیا خدایان رنجی را بر تو فرو فرستادند؟ بنسیر گفت: اندوه من با خوابی عجیب آغاز شد. در خواب دیدم که مردی ثروتمند و قدرتمند هستم. سکه های نقره را بی حساب به گدایان انفاق می کردم. جواهرات گرانبها برای همسرم و هرچه می خواستم برای خودم می خریدم. سکه های طلایی داشتم که باعث می شد به آینده خیش مطمئن باشم و از خرج کردن سکه های نقره نهراسم. شادمانی وصف ناپذیری وجود مرا فرا گرفته بود. اگر مرا می دیدی هرگز مرا نمی شناختی. کوبی گفت: واقعا رویای شیرینی بوده است، اما چرا تنها به خاطر دیدن یک رویا این چنین به صورت مجسمه‌ای بالای دیوار نشسته ای؟ بنسیر گفت: علتش این بود که وقتی بیدار شدم یادم آمد که چقدر بیپول هستم، لذا دگرگونی در وجود من پیدا شد. اکنون میخواهم در رابطه با این موضوع با تو صحبت کنم، زیرا حرف یکدیگر را به خوبی میفهمیم. در جوانی تفریحات مشترک داشتیم و تا به امروز دوستان نزدیک یکدیگر بودیم و چون هر دو از یک طبقه اجتماعی هستیم مسئله ما به یکدیگر شبیه است. ما ساعتهای طولانی کار میکردیم و درآمد خود را به سرعت خرج میکردیم. در سالیانی که از سر گذراندیم سکه های بسیار به دست آوردیم و خرج کردیم. با این وجود برای اینکه بدانیم ثروتمند بودن چه لذتی دارد باید آن را در خواب ببینیم.
ما در ثروتمندترین شهر جهان زندگی می کنیم. جهانگردی می گوید هیچ شهری از لحاظ ثروت همچون شهر ما نیست. پیرامون ما را ثروت گرفته است و ما کمترین نصیبی از آن همه ثروت نداریم. اکنون که نیمی از عمر ما سپری شده است، تو که بهترین دوست من هستی، از من 2 سکه وام می خواهی. اما کیسه من نیز همچون کیسه تو خالی است. چه بر سر فرزندانمان می آید؟ آیا فرزندان پا جای پدران خود نمی گذارند؟ کوبی با تعجب به اون نگاه کرد و گفت بنسیر، ما سال هاست که با هم دوستیم و تا کنون هرگز این گونه سخن نگفته بودی. بنسیر گفت در این سالها من چنین افکاری نداشتم. من عادت داشتم که همیشه از صبح تا شب کار کنم تا بهترین عرابه ها را بسازم. عرابه هایی که هرگز کسی قادر به ساخت نظیرشان نیست. با خوشخیالی امیدوار بودم که روزی خدایان قدر و قیمت کارهای ارزشمند مرا بفهمند و خوشبختی عظیمی نصیب من شود. اما هرگز چنین نشد و سرانجام دریافتم که هرگز چنان نخواهد کرد. من دوست دارم که زمیندار و گله‌دار باشم و لباسهای فاخر بپوشم. برای رسیدن به این چیزها حاضرم همه قدرت و توانایی جسمی و ذهنی خود را به کار گیرم. مگر ما چه مان است؟ چرا نباید از این همه نعمت که ثروتمندان از آن برخوردارند سهمی داشته باشیم؟ کوبی گفت من نیز راضی تر از تو نیستم. درآمد چنگ نوازی من به سرعت ناپدید می شود. غالبا برای اینکه خانواده‌ام گرسنه نمانند باید برنامه ریزی کنم. من هم در دل خود آرزو دارم روزی مالک چنگ بزرگی باشم که بتوانم آهنگ‌هایی را که در ذهنم موج میزنند بنوازم. با چنین سازی میتوانم آهنگ‌هایی را بسازم که هرگز کسی، حتی پادشاه، نظیرش را نشنیده باشد. بنسیر گفت داشتن چنان چنگی حق توست، زیرا که در تمام بابل هیچ کس نمیتواند آن را به شیرینی و خوبی تو بنوازد. اما بگو که هزینه خرید آن چنان چنگی را از کجا میخواهی بیاوری؟ در حالی که ما هر دو همچون بردگان پادشاه فقیریم. کوبی گفت ما باید بفهمیم که دیگران چگونه طلا به دست میآورند تا ما نیز شاید بتوانیم مثل آنها عمل کنیم. بنسیر پاسخ داد شاید رموزی در این کار است که ما باید آنها را یاد بگیریم و برای این منظور باید به اشخاص دانا و ثروتمند رجوع کنیم. کوبی گفت امروز من از کنار دوست قدیمیمان آرکاد گذشتم که بر عرابه طلایی سوار بود. او سری برایم تکان داد تا مردم ببینند که او از سر ترحم به مطرب بیچاره همچون من لبخند زده و با او احوال پرسی کرده است. بنسیر با شگفتی گفت میگویند او ثروتمندترین مرد در تمام بابل است. کوبی پاسخ داد چنان ثروتمند است که گویا شاه در امور خزانه خود از او کمک میگیرد. آرکاد درآمدی دارد که به طور دائمی کیسه او را پرپول نگه می‌دارد و هر قدر که خرج کند در واقع از محل سود ثروتش است. بنسیر فوراً گفت پس موضوع اصلی داشتن درآمد است. من دلم می‌خواهد درآمدی همیشگی داشته باشم که دائما به کیسه ام سرازیر شود. خواه بر روی دیوار خانه ام نشسته باشم و خواه به سفرهای دور بروم. آرکاد حتما می‌داند که انسان چگونه باید برای خود کسب درآمد کند. بنسیر ادامه داد کوبی به نظر من بهتر است در این مورد از دوست خوبی راهنمایی بخواهیم و آرکاد همیشه دوست خوبی بوده است. بیا وقت رو تلف نکنیم. من از این موضوع که در شهر ما این همه طلا هست و ما هیچ نداریم ناراحتم. ما می‌خواهیم که مردان دولتمندی باشیم. بیا پیش آرکاد برویم و از او بپرسیم که راه کسب درآمد چیست. کوبی گفت بنسیر سخنان تو از دل برمی آید. می دانستم که چرا ما هرگز ثروتی نداشته ایم. علتش آن است که هرگز به دنبال آن نبوده ایم. تو به کار خود علاقمندی و زحمت بسیار کشیده ای تا بتوانی بهترین عرابه های شهر بابل را بسازی.
در نتیجه عرابه ساز موفقی شده. من نیز آرزو داشتم که چنگ نواز ماهری شوم و در این کار نیز موفق بودم. پس در هر زمینه که تلاش و کوشش کرده ایم، در همان زمینه به موفقیت رسیده ایم. اکنون زمان آن است که چیزهای بیشتری بیاموزیم تا به خوشبختی بیشتری دست یابیم. ما لایق این هستیم که راه شرافتمندانه‌ای برای رسیدن به آرزوهای خود پیدا کنیم. بنسیر گفت بیا همین امروز پیش آرکاد برویم. در ضمن بگذار از دوستان دیگر دوران کودکی خود نیز دعوت کنیم، چرا که زندگی آنان نیز بهتر از ما نیست و آنان نیز ممکن است از دانش آرکاد بهره مند شوند. کوبی گفت بسیار خوب، امروز به نزد او می رویم و دوستان خود را نیز به همراه می بریم. ثروتمندترین مرد بابل، فصل اول. در شهر بابل مرد ثروتمندی به نام آرکاد زندگی می کرد که شهرت ثروت افسانه‌ای او به دورترین نقاط دنیا رفته بود. وی همچنین به سخاوت و بخشندگی شهرت داشت. نسبت به خانواده‌اش دست و دل باز بود و در خرج کردن برای خودش نیز خساستی به خرج نمی‌داد. اما با وجود این میزان بخشندگی هر سال بر میزان ثروتش افزوده میشد و همیشه دخلش بر خرجش فزونی داشت. روزی جمعی از دوستان ایام جوانی نزد او آمدند و گفتند ای آرکاد، تو از همه ما ثروتمندتری. تو ثروتمندترین مرد بابل شده ای، در حالی که ما برای بقای خود می جنگیم. تو می توانی لطیف ترین جامه ها را بپوشی و لذیذ ترین غذاها را تناول کنی، در حالی که ما همینقدر که بتوانیم پوشاک و خوراک فقیرانه‌ای برای خانواده خود تهیه کنیم باید قانع باشیم. اما زمانی بود که ما با تو فرقی نداشتیم. همه ما در یک مکتب درس خواندیم. همه در یک زمین بازی کردیم. و تو نه در درس و نه در ورزش بر ما برتری نداشتی. تا آنجا که ما می‌دانیم تو سخت کوشتر از ما نبودی. پس چه شد که دست تقدیر تو را متمایز کرد تا بتوانی از مواهب زندگی این همه بهره مند شوی و ما که به اندازه تو شایستگی داشتیم از همه نعمتها محروم ماندیم؟ آرکاد اعتراض کرد و گفت اگر شما در طی این سالها که از دوران جوانی ما گذشته است نتوانستید ثروتی بیاندوزید، به این علت است که جمع مال دارای قوانینی است که یا آنها را نیاموخته اید و یا اینکه به دنبال یادگیری آن نبوده اید. آن دست سرنوشت یکی از خدایان شریر است که هرگز خوشبختی ماندگار را به کسی عطا نمی کند. اوست که افراد ولخرج و عیاش را به وجود می آورد که به زودی بر اثر اسراف و ولخرجی دارایی‌های خود را نابود می کنند. کسان دیگری هم هستند که مورد لطف این خدای شریر قرار می گیرند و مبدل به افراد خسیس و فرومایه می شوند که می ترسند دارایی‌های خود را خرج کنند، زیرا می دانند که قادر نیستند آنچه را خرج کنند جایگزین سازند. او به سخنان خود ادامه داد: ثروت قدرت است و به آن بسیاری از چیزها امکان پذیر می شود. با پول می توان لوازم گرانبهایی برای منزل خرید. می توان به سفرهای دور و دراز رفت. می توان زیورهای طلایی و سنگهای گرانبها خرید. می توان همه این کارها و بسیاری از کارهای دیگر را کرد که موجب آسایش و خوشنودی روح باشد. همانطور که می دانید فرزند کارگری فقیر بودم و خانواده من پر جمعیت بود.
لذا امید میراث قابل توجهی را نداشتم و همانطور که شما گفتید نه نیروی فوق‌العاده‌ای داشتم و نه هوش و دانش قابل توجهی. پس نتیجه گرفتم اگر بخواهم به خواسته های خود برسم نیاز به مطالعه و زمان دارم. اما زمان چیزی است که به فراوانی در اختیار همه ماست. هر یک از شما زمان زیادی را بیهوده از دست داده اید که می توانستید آن را صرف گردآوری ثروت کنید. به این جهت تصمیم گرفتم کشف کنم که چگونه می توان ثروتی را گرد آورد و پس از اینکه آن را راز دانستم آن را وظیفه خود قرار دهم و به خوبی به انجام برسانم. بالاخره در دیوان مکاتبات شغلی به عنوان کاتب برای خود یافتم و کارم این بود که هر روز مطالبی را بر لوحه‌های گلی حک کنم. شغلی طاقت فرسا و کم درآمد بود و من ناچار بودم هفته‌ها، ماه‌ها و سال‌های متوالی کار کنم. تمام درآمد من خرج خوراک، پوشاک، هدیه به خدایان و چیزهای دیگری می شد. اما تصمیمی که گرفته بودم هرگز مرا رها نمی کرد. روزی القمیش به دیوانخانه ما آمد و یک نسخه از قانون نهم را سفارش داد و به من گفت من تا 2 روز دیگر این قانون را می خواهم و چنانچه تا آن هنگام حاضر شده باشد 2 سکه مسی به تو انعام خواهم داد. پس به شدت مشغول کار شدم. اما آن قانون بسیار مفصل بود و هنگامی که القمیش برای بردن آن مراجعه کرد هنوز حاضر نشده بود. او خشمگین شد و به او گفتم القمیش تو فرد ثروتمندی هستی. به من بگو که چگونه میتوانم مانند تو ثروتمند شوم و من هم در ازای آن قول میدهم که تمام شب را بر روی لوحه‌های گلی مشغول حکاکی باشم و تا هنگام طلوع آفتاب فردا کار را به پایان برسانم. او به من لبخند زد و گفت من این معامله را قبول دارم. تمام آن شب مشغول حکاکی بودم و هرچند که کمرم در اثر کار زیاد درد گرفته بود و چشمم دیگر به زحمت جایی را می دید، وقتی که او صبح زود مراجعه کرد کار لوحه‌های گلی به پایان رسیده بود. او به نرمی گفت فرزندم ما با هم معامله کرده بودیم و تو سهم خود را به انجام رساندی و من نیز به عهد خود وفا می کنم. رازی را که از من خواسته‌ای به تو میگویم. به کلماتی که میگویم دقیقاً توجه کن وگرنه حقیقتی را که میخواهم به تو بگویم درک نخواهی کرد. آنگاه نگاه زیرکانه‌ای به من کرد و با لحنی نیرومند گفت راه ثروت را هنگامی یافتم که متوجه شدم بخشی از درآمد من متعلق به خودم است و باید آن را برای خود نگاه دارم. تو نیز چنین کن. گفتم مگر همه درآمد من مال خودم نیست و نمیتوانم آن را برای خود نگاه دارم؟ پاسخ داد ابداً چنین نیست. مگر تو برای دوختن لباس به خیاط پول نمی دهی؟ مگر برای خرید کفش بهای آن را به کفاش نمی پردازی؟ مگر برای خرید غذا پول خود را خرج نمی کنی؟ آیا می توانی بدون آنکه پول خود را خرج کنی در شهر بابل به زندگی ادامه دهی؟ از درآمد ماه گذشته خود چه داری؟ از درآمد سال گذشته چطور؟ بله، تو به همه افراد سهمی از درآمد خودت داده ای الا به خودت. تو فقط برای دیگران زحمت میکشی. اگر 1/10 درآمدت را نگاه میداشتی، بعد از 10 سال دارایی تو چه مبلغ شده بود؟ پاسخ دادم به اندازه درآمد 1 سال.
جواب داد: تو فقط نیمی از حقیقت رو گفتی. هر سکه طلا که پس انداز کنی همچون برده‌ای برایت کار می کند و هر سکه مس که سود آن سکه طلاست در حکم بچه او و در عین حال برده توست و آن هم می تواند برایت کار کند. اگر می خواهی پولدار شوی باید سکه هایی را که پس انداز می کنی به کار اندازی و بچه های آنها نیز برایت کار کنند تا پولهای تو به طور مضاعف روی هم جمع شوند و به اندازه دلخواه تو برسند. بخشی از درآمد تو مال خودت است و باید آن را برای خود نگاه داری. میزان این مبلغ نباید کمتر از 1/10 درآمدت بشود، هرچند که درآمد تو اندک باشد. اما می توانی هر قدر که دلت خواست و برایت مقدور بود میزان آن را بالا ببری. سهم خودت را اول از همه بردار و باقی مانده را خرج کفش، لباس و دیگر مایحتاج خود کن و صدقه را هم فراموش نکن. همانطور که درخت از یک دانه کوچک پدید می آید، ثروت نیز از مبالغ جزئی به وجود می آید و رشد می کند. اولین سکه مسی را که کنار می گذاری به منزله همان تخم است که درخت ثروت از آن می روید و هرچه بیشتر آن را تقویت کنی و توجه و مراقبت به عمل آوری، رشد آن بیشتر می شود. هرچه زودتر آن تخم را بکاری، آن درخت زودتر بارور می شود و زودتر می توانی در سایه آن استراحت کنی. این سخنان را گفت و لوحه ها را برداشت و رفت. من درباره گفته های وی بسیار تفکر کردم و به نظرم معقول آمد. پس تصمیم گرفتم آن شیوه را امتحان کنم. از آن به بعد از هر 10 سکه مس که به دست می آوردم یکی را کنار می گذاشتم و عجیب این بود که این پسنداز هیچ کمبودی را در زندگی من ایجاد نکرد. اما پس از آن که اندوخته من رو به رشد گذاشت، غالباً وسوسه می شدم که بخشی از آن را خرج کنم، اما خودداری می کردم. 12 ماه از آن تاریخ که القمیش مرا نصیحت کرده بود گذشت، تا اینکه یک روز دوباره به نزد من آمد و گفت: آیا در سال گذشته حداقل 1/10 از درآمدت را برای خودت نگه داشته ای؟ با غرور به او گفتم: بله ارباب، چنین کردم. در حالی که با نگاه نافذ خود مرا می نگریست گفت: خوب است. با آن پول چه کرده ای؟ آن را به آجرپز دادم. می گفت که سفری دریایی در پیش دارد و با آن پول از فنیقیه جواهر خواهد خرید و چون آن نوع جواهر در بابل کمیاب است، لذا پس از بازگشت آن را خواهیم فروخت و سودش را تقسیم خواهیم کرد. او خشمگین شد و گفت: تو چرا به علم یک آجرپز درباره جواهر اعتماد کردی؟ اگر بخواهی درباره ستارگان اطلاع پیدا کنی، آیا به نزد نانوا می روی یا ستاره شناس؟ اندوخته تو برباد رفته است. اکنون باید از نو تلاش کنی. این بار اگر خواستی درباره جواهر اطلاع کسب کنی، نزد تاجر جواهر برو. همینطور اگر خواستی درباره گوسفند چیزی بدانی، به گله‌دار مراجعه کن. این را گفت و رفت. و همچنان شد که او گفته بود، زیرا فنیقی ها شیشه های بی ارزشی را به جای جواهر به او فروخته بودند که مانند جواهر اصل به نظر می رسید. اما دوباره به جمع کردن 1/10 درآمد خود مشغول شدم و چون به این کار عادت کرده بودم، تحمل آن برایم دشوار نبود. بعد از 12 ماه بار دیگر القمیش به دیوانخانه آمد و سراغ مرا گرفت و از من پرسید: از آن دفعه که تو را دیدم چه پیشرفتی کرده ای؟
جواب دادم سهم خودم را تمام و کمال کنار گذاشتم و اندوخته‌ام را به سپرساز سپردم تا با آن برنز بخرد و هر 4 ماه یک بار سود را حساب کند و سهم مرا بدهد. گفت خوب است، اما با سود پولت چه خواهی کرد؟ ضیافتی برپا خواهم کرد. همچنین برای خود لباسی از مخمل سرخ خواهم خرید و روزی هم الاغ جوانی میخرم تا بر آن سوار شوم. علقمه‌اش به گفته های من خندید و گفت تو بچه های اندوخته خود را میخوری. پس چگونه انتظار داری که آنان برای تو کار کنند؟ و چگونه ممکن است که آنها بچه هایی بیاورند و آن بچه ها باز در خدمت تو باشند؟ تو باید ابتدا لشکری از بردگان طلایی برای خود فراهم کنی و آنگاه می توانی ضیافت‌های بزرگی بدهی بی آنکه متاسف شوی. این را گفت و رفت. بعد از آن به مدت 2 سال دیگر او را ندیدم و وقتی به دیدارم آمد چینهای چهرهش عمیق‌تر شده بود و چشمانش آن برق گذشته را نداشت. زیرا که کم کم داشت سال خورده می شد. به من گفت آرکاد، آیا اکنون آن مقدار پولی را که آرزو داشتی اندوخته ای؟ و من پاسخ دادم نه، هنوز اندوخته من به آن مبلغ نرسیده است، اما مبلغی دارم که مرتباً زیاد می شود و اضافات آن نیز رشد می کند. وی گفت آرکاد، تو درسهای خود را به خوبی یاد گرفته ای. ابتدا آموختی که با مبلغی کمتر از درآمد خود زندگی کنی. آنگاه آموختی که راهنمایی را از کسانی بگیری که صاحب علم و تجربه باشند و بالاخره آموختی که سکه های طلا را به خدمت خود بگیری. تو راه به دست آوردن پول را آموخته ای و میدانی که چگونه باید ثروت را نگه داشت و از آن استفاده کرد. پس شایستگی آن را داری که مسئولیتی را به تو واگذار کنم. من دارم کم کم پیر می شوم. پسران من فقط به فکر خرج کردن پول هستند. من املاک زیادی دارم و می ترسم که نتوانم آنها را به خوبی اداره کنم. اگر تو به شهر من بروی و در آنجا از املاک من مراقبت کنی، تو را شریک خود خواهم ساخت. پس به شهر او رفتم و از آنجا که آن 3 درس را به خوبی آموخته بودم توانستم ارزش دارایی‌های او را بسیار افزایش دهم. آنگاه نعمت من بسیار شد و هنگامی که علقمه‌اش فوت کرد من هم طبق قانون و قراردادی که با هم داشتیم از میراث او سهم بردم. داستان آرکاد به پایان رسید. یکی از دوستانش گفت بختت بلند بود که علقمه‌اش تو را وارث خود کرد. بخت من از این جهت بلند بود که پیش از آشنایی با علقمه‌اش مصمم شدم که به ثروت و دولت برسم. من به مدت 4 سال ثابت کردم که هدف روشن و مشخصی دارم و آیا جز این است که در این مدت 1/10 از درآمد خود را نگاه داشتم؟ اگر ماهیگیری سالها در مورد عادت و رفتار خود با ماهیها مطالعه کند و بفهمد که با تغییر باد چگونه بر سر راه آنها تور خود را به دریا بیاندازد، آیا شما او را خوش اقبال می دانید؟ شانس یکی از خدایان مغرور است که وقت خود را با همه کس تلف نمی کند و تنها به سراغ کسانی می رود که برای پذیرفتن او آمادگی داشته باشند. یکی دیگر از دوستانش گفت تو صاحب اراده ای نیرومند هستی، زیرا پس از آنکه اندوخته 1 ساله خود را از دست دادی مایوس نشدی. آرکاد با طعنه گفت قدرت اراده، چه مزخرفاتی! آیا میپندارید نیروی اراده میتواند به انسان قدرتی ببخشد که باری را که شتر نتواند ببرد از زمین بلند کند؟ قدرت اراده چیزی نیست جز این که برای خود هدفی ثابت و غیر قابل تغییر قرار دهیم و بر خود واجب بشماریم که وظایفی را انجام دهیم.
هرگاه من وظیفه ای را برای خود قرار دهم، هر چند که کاری بسیار جزئی باشد باید آن را به انجام رسانم. به عنوان مثال، اگر با خودم قرار بگذارم که به مدت 100 روز هر بار از روی پل عبور می کنم تا به مرکز شهر بیایم، ریگی را از کنار راه بر می دارم و در رودخانه می اندازم. حتما این کار را می کنم. اگر فرضاً در روز 7 آن کار را فراموش کردم، با خود نمی گویم عیبی ندارد، در عوض فردا 2 ریگ می اندازم. چه فرقی می کند؟ بلکه همان موقع بر می گردم و آن ریگ را در رودخانه می اندازم. همچنین در روز 20 به خودم نمی گویم آرکاد، این کار بیفایده است. از انداختن ریگ در رودخانه چه چیزی نصیب تو می شود؟ یک بار مشت خودت را پر از ریگ کن و همش را به رودخانه بریز و تمامش کن. خیر، نه چنین چیزی را می گویم و نه چنین کاری را می کنم. هرگاه وظیفه ای را برای خود قائل شوم، آن را تمام می کنم. یکی دیگر از حاضران گفت سالهای بسیاری از عمر ما گذشته است و گرچه دستمان خالی است اما دیگر جوان نیستیم. پس ما را راهنمایی کن و بگو چه کنیم تا ما نیز دارا و ثروتمند شویم. شما نیز طبق حکمت علقمه‌اش عمل کنید و به خود بگویید بخشی از درآمد من مال خودم است و باید آن را نگه دارم. صبح هنگام که از خواب برمیخیزید این مطلب را به خود بگویید. ظهر نیز آن را به خود یادآور شوید. شب نیز بار دیگر آن را به خود تذکر دهید تا اینکه ملکه ذهن شما شود. ذهن خود را از این اندیشه پر سازید. آنگاه سهم معقولی را برای خود در نظر بگیرید، اما میزان آن از 1/10 درآمدتان کمتر نباشد. اگر لازم شد از سایر هزینه‌های خود صرف نظر کنید، اما هرگز از سهم خود چیزی نکاهید و قبل از هر چیزی آن را کنار بگذارید. پس یاد بگیرید که گنجینه را به خدمت خود بگیرید تا همچون برده‌ای برایتان کار کند. برای تأمین آینده خود سهمی در نظر بگیرید. به اشخاص سالخورده نگاه کنید و فراموش نکنید که در روزهای آینده شما نیز در شمار آنان خواهید بود. پس اندوخته خود را با نهایت احتیاط سرمایه گذاری کنید تا اینکه از میان نرود. با اشخاص عاقل و با تجربه مشورت کنید. از کسانی که با اقتضای شغلشان دائما با پول سر و کار دارند راهنمایی بخواهید. من خطا کردم و به آجرپز اعتماد نمودم، اما اگر شما از مشاوران مالی راهنمایی بگیرید آن خطا را تکرار نخواهید کرد. هرگز تبدیل به فرد خسیسی نشوید و از خرج کردن پول نترسید. زندگی خوب و شیرین و سرشار از چیزهای دلپذیر است که می توانید از آنها لذت ببرید. دوستان آرکاد از او تشکر کردند و رفتند. بعضی‌هایشان سکوت کرده بودند، زیرا سخنان آرکاد آنان را گیج کرده بود و قادر به درک مطالب او نبودند. دسته دیگر افرادی بودند که در سالهای بعد بارها از آرکاد دیدار کردند و او نیز با خوشرویی آنان را بهره‌مند ساخت. او به ایشان کمک کرد تا اندوخته‌های خود را در راهی سرمایه گذاری کنند که سود فراوان و خطر کمی داشته باشد، تا نه سرمایه خود را از دست دهند و نه خود را گرفتار سرمایه گذاری‌های بی ثمر سازند. نقطه عطف زندگی آنان زمانی بود که دریافتند چه حقیقتی از علقمه‌اش به آرکاد و از آرکاد به آنان منتقل شده است. بخشی از درآمد تو متعلق به خودت است که آن را نگاه داری. فصل دوم. 7 اصل برای رفع مشکلات مالی. شهر بابل از قدیم شهری با شکوه و عظیم بوده است و شهرت آن به عنوان ثروتمندترین شهر جهان به ما رسیده است.
هنگامی که سارگون پادشاه خردمند بابل از جنگ برگشت، با مشکلی جدی مواجه گردید. وزیر اعظم به گوش او رساند که سالیان سال مردم ما احساس خوشبختی می کردند. اما اکنون مردم بابل قادر به تأمین مایحتاج خود نیستند. کارگران بیکارند. کشاورزان قادر به فروش محصولات خود نیستند. پادشاه پرسید: پس آن همه ثروت و نعمت کجاست؟ وزیر پاسخ داد: ثروت در دست تعداد معدودی از ثروتمندان شهر است. پول از دست مردم خارج شده است. اکنون که پول از گردش افتاده است، درآمد بسیاری از مردم نیز سقوط کرده است. پادشاه پرسید: چگونه عده معدودی توانستند همه ثروت را تصاحب کنند؟ وزیر پاسخ داد: به آن جهت که علم ثروت اندوزی را می دانند و نمی توان آنها را به دلیل دانا بودن سرزنش کرد. البته می توان ثروت را به زور از ثروتمندان گرفت و به افراد فقیر داد، اما چون ثروتمندان پول را از راه‌های قانونی به دست آورده باشند، این کار عادلانه ای نیست. شاه گفت: اما چرا مردم عادی علم ثروت اندوزی را یاد نمیگیرند تا آنان نیز ثروتمند و خوشبخت شوند؟ وزیر پاسخ داد: این کار ممکن است، اما چه کسی باید این علم را به آنان بیاموزد؟ شاه پرسید: در این شهر چه کسی برای آموزش امور مالی از همه داناتر است؟ وزیر گفت: پاسخ روشن است. چه کسی در شهر بابل از همه ثروتمندتر است؟ نام او آرکاد است و او ثروتمندترین مرد بابل است. فردا صبح به فرمان شاه آرکاد در دربار حاضر شد و در مقابل پادشاه ایستاد. پادشاه گفت: آرکاد، آیا درست است که تو ثروتمندترین مرد بابلی؟ چه شد که چنین ثروتمند شدی؟ آرکاد گفت: در آغاز به جز رویا و آرزو چیزی نداشتم. من از فرصت‌هایی که در اختیار همه مردم شهر بود استفاده کردم. شاه گفت: آرکاد، چند نفر که راه اندوختن ثروت را می‌دانند، همه ثروت را در اختیار خود گرفتند. پس لازم است که به همه مردم شهر علم ثروتمند شدن را تعلیم دهیم. آیا تحصیل ثروت اسرار خاصی دارد؟ آیا می توان این رموز را به دیگران آموزش داد؟ آرکاد گفت: این کار امکان پذیر است. هر کس که از این علم آگاه باشد می تواند آن را به دیگران بیاموزد. چشمان پادشاه برقی زد و گفت: آرکاد، آیا حاضری که برای این منظور معلمانی را تربیت کنی تا راه و رسم اندوختن ثروت را به دیگران بیاموزند و آنان نیز به نوبه خود مطلب را به دیگران تعلیم دهند؟ آرکاد گفت: اجازه فرمایید تا وزیر اعظم کلاسی را که گنجایش 100 نفر از مردم عادی را داشته باشد آماده سازد و من 7 مرحله را برای رفع کمبودها و مشکلات مالی به آنان خواهم گفت و اینها اصولی است که من خود به کار بستم و امیدوارم که با رعایت آن قواعد فرد نیازمندی در بابل باقی نماند. 2 هفته بعد 100 نفر از افراد برگزیده گرد آمدند. آرکاد آغاز سخن کرد: با توجه به این که من در گذشته فردی فقیر بودم که آرزوی ثروت را در سر داشتم و از آنجا که به این کار علم پیدا کردم و توانستم ثروت بسیاری به دست آورم، لذا پادشاه از من خواسته است که اطلاعات خود را در اختیار شما بگذارم. من کار خود را با حداقل سرمایه آغاز کردم. در آن موقع امتیازی نسبت به شما نداشتم. اولین سرمایه من کیسه‌ای کهنه بود که نخستین سکه‌های پسنداز خود را در آن انداختم و آرزوی من این بود که روزی آن کیسه پر شود. لذا برای پر کردن آن کیسه به دنبال اصول علم ثروت اندوزی رفتم و سرانجام به 7 اصل بنیادی دست یافتم. من این قوانین 7گانه را
با شما که در حضور من گرد آمده اید در میان می‌گذارم و این راه ها را به همه کسانی که می‌خواهند به دولت و ثروت برسند توصیه می‌کنم. از امروز به مدت 1 هفته هر روز یکی از این قوانین را بیان خواهم کرد. پس با دقت به حقایقی که برای شما خواهم گفت گوش دهید و مطالب را با من بحث کنید. من اولین قدم برای رسیدن به منبع ثروت را به شما میگویم و اگر نتوانید پای خود را به اولین پله محکم کنید، از نردبان ترقی نمیتوانید بالا روید. اکنون به بیان اولین اصل میپردازیم. اولین اصل: عادت پسنداز را در خود ایجاد کنید. آرکاد به یکی از مردانی که در ردیف دوم نشسته و در اندیشه فرو رفته بود رو کرد و گفت: دوست خوب من، کار تو چیست؟ مرد پاسخ داد: من کاتبم و کارم حکاکی بر روی لوحه های گلی است. آرکاد گفت: شغل پرزحمتی است، اما خود من اولین سکه های مسی را از همین راه جمع کردم. پس برای تو نیز این فرصت هست که ثروتمند شوی. به همین ترتیب آرکاد سایر افراد را مورد پرسش قرار داد تا در بیابد که هر کس از چه طریقی معاش خود را تأمین می کند. پس از آنکه سوالاتش به پایان رسید گفت: شاگردان من، اکنون متوجه شدید که مشاغل بسیاری وجود دارد که انسان می تواند از آن طریق پول به دست آورد. پس دائما جریانی از سکه به کیسه هر یک از شما می ریزد که بسته به میزان مهارت و تواناییتان ممکن است این سکه ها ریز یا درشت باشند. آنگاه آرکاد به مرد فقیری که خود را تخم مرغ فروش معرفی کرده بود رو کرد و گفت: فرض کن تو یک سبد خالی داری. اگر هر روز صبح 10 عدد تخم مرغ در آن بگذاری و هر شب 9 عدد از روی آن برداری، سرانجام چه اتفاقی می افتد؟ تخم مرغ فروش گفت: در دراز مدت سبد پر می شود، زیرا تخم مرغ هایی که هر روز در آن می گذارم 1 عدد بیشتر از تخم مرغ هایی است که بر می دارم. او گفت: بسیار خوب. اکنون نخستین علاجی را که برای کیسه خالی آموخته ایم به شما میگویم. مثالی را که برای تخم مرغ فروش زدم در نظر بگیرید و دقیقاً طبق آن عمل کنید. یعنی از هر 10 سکه‌ای که وارد کیسه شما می شود فقط 9 سکه را خرج کنید. راهی که به شما پیشنهاد می کنم بسیار ساده و ظاهراً بچگانه است، اما آن را به هیچ وجه شوخی نگیرید و مسخره نکنید. حقایق همیشه ساده‌اند. اکنون حقیقتی عجیب را به شما می گویم که خود دلیلش را نمی دانم. پس از آنکه مخارج خود را به 9/10 درآمد خود کاهش دادم، تفاوت چندانی در وضع زندگیم پیدا نشد و دچار هیچ کمبودی نشدم. در ضمن چندی نگذشت که درآمد من افزایش یافت و سکه ها را با سهولت بیشتری به دست می آوردم. به نظر من این قانون خدایان است که اگر کسی درآمد خود را نگاه دارد و همه آن را خرج نکند، سکه ها آسانتر به کیسه او جریان پیدا می کنند. ما پول را به 2 روش خرج می کنیم. یکی برای ارضای هوس‌های زودگذر، مثلا لباس‌های زیبا، غذای بیشتر و سایر چیزها که به سرعت ناپدید می‌شوند. دوم سرمایه‌گذاری‌هایی که تولید درآمد می‌کنند، مثلا ملک، زمین، طلا، گاو و گوسفند یا کالاهای تجاری. شما کدام روش را بیشتر می‌پسندید؟ شاگردان من، این اولین اصلی بود که من برای رفع کمبودهای مالی خود یافتم. از هر 10 سکه‌ای که وارد کیسه ام می شود فقط 9 سکه را خرج می کنم. دومین اصل: مخارج خود را تنظیم کنید. اکنون می خواهم حقیقت تازه‌ای را درباره انسان‌ها به شما بگویم و آن حقیقت این است: چیزی را که ما هزینه‌های ضروری می‌نامیم ثابت و مشخص نیست، بلکه با افزایش درآمد دائما رشد می‌کند تا اینکه مساوی درآمدمان شود، مگر اینکه جلوی آن را بگیریم.
هرگز هزینه‌های ضروری را با آرزوها و هوس‌های زودگذر اشتباه نگیرید. درآمد شما صرف ارضای هوس‌هایی می‌شود که پایان ناپذیر است و همیشه بعضی از آنها به صورت ارضا نشده باقی می‌مانند. همه انسان‌ها آرزوهایی دارند که قادر به تأمین آنها نمی‌باشند. آیا فکر می‌کنید من که ثروتمندم قادر به تأمین همه خواسته‌ها و آرزوهایم هستم؟ ابداً چنین نیست. من نیز وقتم محدود است. قدرت من نیز بی پایان نیست. من نیز نمی‌توانم به هر جا که دلم خواست سفر کنم. کم و کیف غذا و تفریحات من هم دارای محدودیت است می‌گذارند. من به شما می‌گویم همانطور که علف‌های هرزه همین که جایی در مزرعه برای ریشه دواندن پیدا کنند رو به رشد می‌گذارند، هوس‌ها نیز همین که فرصتی بیابند و امکانی برای تأمینشان فراهم شود رشد می‌کنند. هوس‌ها بسیار فراوانند. چه بسا مخارجی در زندگیتان هست که اگر عاقلانه بیاندیشید ممکن است آنها را حذف کنید یا کاهش دهید. پس خواسته ها و آرزوهای خود را بنویسید و آنگاه ببینید که چه مقدار از آنها با 9/10 درآمدتان قابل تأمین است. آنها را که ضروری ترند نگاه دارید و بقیه را خط بزنید. مخارج ضروری خود را بودجه بندی کنید. هرگز به آن 1/10 که موجب پر شدن کیسه پولتان می شود دست نزنید. هدف از تنظیم بودجه آن است که کیسه تان پرپولتر شود و بتوانید نیازهای ضروری و تا آنجا که ممکن است هوس‌های خود را تأمین کنید. بودجه برای آن است که مهمترین خواسته‌های خود را بشناسید و آنها را از شر هوس‌های آنی و زودگذر حفظ کنید. بودجه درزها و شکافهای کیسه پول تو را نشان می دهد و تو را قادر می سازد که آن سوراخ‌ها را بگیری و از هزینه‌ای غیر ضروری صرف نظر کنی تا به هدفهای ارزشمندتری برسی. پس این دومین اصل برای کیسه خالی است. مطابق بودجه خود خرج کنید تا پول کافی برای تأمین نیازهای ضروری و خواسته‌های ارزشمند خود داشته باشید بدون آنکه مجبور شوید بیش از 9/10 درآمد خود را خرج کنید. سومین اصل، سرمایه گذاری کنید تا ثروت شما چند برابر شود. در روز سوم آرکاد به شاگردان خود چنین گفت: مراقب رشد اندوخته خود باشید. شما انضباط خاصی را رعایت می کنید و آن این است که 1/10 از درآمد خود را کنار بگذارید. مخارج خود را هم تنظیم می کنید تا آن اندوخته بتواند به رشد خود ادامه دهد. قدم بعدی آن است که چاره‌ای بیاندیشید تا آن اندوخته به خدمت شما درآید و رشد بیشتری داشته باشد. اندوخته‌ای که تاکنون جمع کرده اید تنها برای آغاز کار است. سود سرمایه گذاری این اندوخته است که ما را ثروتمند می کند. اما چگونه می توانیم پولهای خود را به کار اندازیم؟ متاسفانه اولین باری که من اندوخته خود را سرمایه گذاری کردم همه آن را از دست دادم. اولین سرمایه گذاری سودآور من شراکت با سپرساز بود. شاگردان من، به شما میگویم که ثروت انسان سکه هایی نیست که در کیسه دارد، بلکه میزان درآمد او و آن جریان مداوم طلایی است که به کیسه او میریزد و باعث می شود که آن کیسه همیشه پر باشد و این همان چیزی است که همه میخواهند و همه شما نیز طالب آن هستید. یعنی درآمدی که همیشه ادامه داشته باشد، خواه کار کنید و خواه به سفر بروید. مشارکت با سپرساز اولین درس سرمایه گذاری سودآور را به من آموخت. با دانشی که در این باره کسب کردم، پس از آنکه دارایی من افزوده شد، به سرمایه گذاری های گسترده تر پرداختم. منابع درآمد من در آغاز محدود بود و سپس فراوان شد و درآمد همچون جویباری طلایی از ثروت به کیسه من سرازیر شد. ملاحظه می کنید که من در ابتدا درآمد ناچیزی داشتم.
و آن را به انبوهی از بردگان طلایی مبدل کردم که هر یک از آنها برایم کار می کردند و طلای بیشتری می آوردند و نه فقط خود آنها بلکه فرزندانشان و فرزندان فرزندانشان نیز در خدمت من بودند و حاصل کارکرد همه آنها به کیسه من سرازیر می شد تا اینکه درآمد من بسیار عظیم شد. پس سومین اصل برای بهبود وضع مالی آن است که هر یک از سکه های موجودی خود را سرمایه گذاری و بکار اندازید تا تولید مثل کند. در نتیجه جریان مداومی از طلا به کیسه تان سرازیر می شود. چهارمین اصل، از ثروت خود محافظت کنید. در روز 4 آرکاد به شاگردان خود چنین گفت: هر صاحب ثروتی دائما وسوسه می شود تا پول خود را در راه‌هایی که بسیار سودآور به نظر می رسند سرمایه گذاری کند. غالباً دوستان و خویشاوندان در این سرمایه گذاری ها وارد می شوند و به او اصرار می کند که از آن پیروی کند. اولین اصل سرمایه گذاری صحیح این است که اصل سرمایه باید محفوظ بماند. آیا عاقلانه است که ما به طمع درآمد بیشتر اصل سرمایه خود را به خطر اندازیم؟ من میگویم این کار صحیح نیست. ریسک زیاد موجب زیان است. پس پیش از اینکه ثروت خود را از دست بدهید، درست مطالعه کنید و جلوی خطرات احتمالی را بگیرید. پیش از آن که در هر نوع سرمایه گذاری وارد شوید، به خطرات احتمالی بیاندیشید. نتیجه‌ای که از اولین سرمایه گذاری خود گرفتم در آن زمان برای من بسیار ناگوار بود. من اندوخته 1 سال خود را که با زحمت و تلاش فراهم کرده بودم به آجرپزی دادم که سفری دور در پیش داشت و موافقت کردیم که با پول من جواهرات کمیابی را از فنیقیه بخرد و در بازگشت آنها را بفروشیم و سود آن را تقسیم کنیم. اما کاسب‌های فنیقیه قطعات شیشه را به جای جواهر اصل به او فروختند و سرمایه من برباد رفت. امروز من پخته و با تجربه شدم و بلافاصله میفهمم که اعتماد به دانش یک آجرپز در مورد خرید جواهر چقدر ابلهانه است. پس این 4مین علاج کیسه خالی پول است و باعث می شود کیسه‌ای که با زحمت انباشته کرده اید ناگهان خالی نشود. سرمایه خود را در برابر خطرات احتمالی محافظت کنید و برای این منظور فقط در کاری سرمایه گذاری کنید که اصل سرمایه تان محفوظ بماند و در صورت نیاز بتوانید آن را خارج کنید. با افراد دانا مشورت کنید. به نصایح افرادی که در امور مالی تبحر دارند عمل کنید تا با استفاده از دانش آنان اندوخته خود را در مقابل سرمایه گذاری های ناسالم و نامطمئن حفظ کنید. 5مین اصل، خانه ای از خود داشته باشید. در روز 5 آرکاد چنین آغاز سخن کرد: بسیاری از مردان بابل مبالغ قابل توجهی از درآمد خود را به عنوان اجاره بها به صاحب خانه می پردازند. قلب مرد شاد می شود که صاحب خانه خود باشد. اطمینان خاطر پیدا کند و با جدیت بیشتری برای بهبود زندگی خود تلاش کند. به این جهت توصیه می کنم که هر کسی سرپناهی برای خود و خانواده‌اش داشته باشد. تهیه مسکن شخصی از عهده هیچ انسان مصممی خارج نیست. در ضمن این مطلب را هم باید بگویم که صرافان شهر به نیازهای کسانی که در جستجوی تهیه مسکن هستند توجه دارند و لذا برای پرداخت پول به آجرپز و بنا و تأمین سایر هزینه‌ها میتوان از صرافان وام گرفت، به شرط آنکه خودتان بتوانید بخش معینی از هزینه خانه سازی را تأمین کنید. پس از آنکه خانه ساخته شد، می توانید طلب صراف را به اقساط تأدیه کنید.
همانطور که قبلا به صاحب خانه خود اجاره بها می پرداختید و چون با دادن هر قسط بخشی از بدهی شما به صراف کم می شود، پس از چند سال کلیه وام شما پرداخت می گردد. آنگاه قلب شما لبریز از شادی خواهد شد، زیرا صاحب ملکی هستید که تماما متعلق به خودتان است و از آن پس تقریباً هزینه ای نخواهد داشت و فقط مبلغ ناچیزی به عنوان مالیات خواهید پرداخت. بدین ترتیب نعمت به مردی که صاحب خانه خویش است رو خواهد کرد. هزینه های او کاهش خواهد یافت و لذا برای لذت بردن از زندگی و تأمین آرزوهای خود پول بیشتری در اختیار خواهد داشت. پس پنجمین اصل و پیشنهاد من به شما این است که خانه ای از خود داشته باشید. ششمین اصل، بیمه کردن آینده‌تان. در روز ششم آرکاد به شاگردان خود چنین گفت: زندگی هر انسانی از دوران کودکی آغاز می شود و تا دوران پیری ادامه می یابد. این مسیر زندگی است و کسی نمی تواند از این مسیر منحرف شود. به این دلیل است که من میگویم شایسته است که انسان درآمد مناسبی را برای دوران کهنسالی خویش تدارک ببیند و به فکر روزهای پیری خود باشد و برای تأمین آینده و راحتی خانواده خود نیز راه چاره‌ای بیندیشد، چرا که همیشه در میان آنان نخواهد بود. منظور نهایی از این درس این است که سرانجام زمانی فرا خواهد رسید که دیگر مانند گذشته قادر به کسب درآمد نخواهید بود و در آن زمان باید کیسه تان پرپول باشد. برای بیمه آینده تان راه‌های گوناگونی هست. مثلا ممکن است کسی مقداری سکه را در جایی پنهانی دفن کند. البته هر قدر که آن شخص در پنهان کردن آن گنج استادانه عمل کرده باشد، باز هم ممکن است که دزدان آن دفینه را غارت کنند. به این دلیل است که من این طرح را توصیه نمی کنم. ممکن است شخصی برای این منظور به خرید زمین و یا خانه اقدام کند. این املاک اگر با دقت و آینده نگری انتخاب شوند، همیشه ارزش خواهند داشت. درآمد حاصل از این املاک و یا بهای فروش آنها هدف مورد نظر را تامین خواهد کرد. همچنین امکان دارد که کسی مبلغی را نزد صراف پس‌انداز کند و مرتباً بر آن بیفزاید. در ضمن بهره ای هم بر آن تعلق می‌گیرد که موجب رشد تصاعدی آن می‌گردد. من کفاشی را میشناسم که به من گفت که به مدت 8 سال هفته‌ای 2 سکه نقره را نزد صرافی پس‌انداز کرده است و اخیراً که صراف موجودی حساب را به وی اعلام کرده بود، از شنیدن رقم آن بسیار هیجان زده شده بود، زیرا مبلغ اصل و فرع حساب به 1040 سکه نقره رسیده بود. وقتی چنان پس‌اندازهای اندکی چنین نتایج سودآوری داشته باشد، بدیهی است که هیچ کس نباید از بیمه کردن خود برای ایام پیری خودداری کند، ولو اینکه شغل او پردرآمد باشد. بنابراین من به همه مردان توصیه می کنم که عاقلانه فکر کنند و شیوه هایی را بیاندیشند که در دوران پیری کیسهشان خالی از پول نباشد، زیرا برای مردی که دیگر قادر به کار کردن نباشد و یا خانواده‌ای که سرپرست نداشته باشد، کیسه خالی داشتن بسیار تلخ و غم‌انگیز است. بنابراین ششمین راهی را که من توصیه می کنم این است که برای دوران پیری خود و همچنین تأمین آتیه خانواده خویش پیشاپیش تدبیری بیاندیشید. هفتمین اصل، مهارت و توانایی‌های خود را روز به روز افزایش دهید. در هفتمین روز آرکاد شاگردان کلاس خود را بدین گونه مورد خطاب قرار داد: امروز از پول و طلا سخن نمیگویم، بلکه موضوع سخن من خود شما هستید. ما باید خواهان پیشرفت باشیم و این میل باید در ما نیرومند و قاطع باشد. همه ما آرزوهایی را در دل داریم، اما خواسته های کلی
ضعیف هستند. کسی که آرزو می کند ثروتمند شود هدف ناچیزی در سر دارد، اما مردی که می خواهد 5 سکه طلا به دست آورد خواسته این مشخص و قابل لمس دارد که او را برای رسیدن به هدف پیش می راند. اگر چنین شخصی خواسته خود را به صورت هدفی نیرومند درآورد و 5 سکه ای را که آرزو می کند به دست آورد، آنگاه می تواند از همان روش استفاده کند و ابتدا 10 سکه و سپس 20 سکه و بالاخره 1000 سکه را به چنگ آورد و ناگهان می بینید که ثروتمند شده است. یعنی ابتدا سعی می کند خواسته کوچکی را تأمین کند و آنگاه راهکار را یاد می گیرد و به آرزوهای بزرگتر می رسد. پس راه اندوختن ثروت چنین است که ابتدا مبالغ کمی را بخواهیم و پس از آنکه شیوه کار را آموختیم مبالغ بیشتری را طلب کنیم و کم کم قابلیت‌های خود را افزون سازیم. هر قدر که دانش و کاردانی ما بیشتر شود می توانیم به همان نسبت درآمد بیشتری هم داشته باشیم. کسی که در پی افزایش معلومات شغلی خویش است به حق باید پاداش بگیرد. اگر هنرمند باشد می تواند درباره شیوه های کار و ابزارهایی که هنرمندان برتر همان رشته از آنها استفاده می کنند کسب معلومات کند. اگر زمینه شغلی او حقوق و یا پزشکی است، ممکن است با همکاران خود مشورت و تبادل افکار کند. اگر تاجر است، می تواند دائما در جستجوی کالاهای بهتر و ارزانتری برای خرید و فروش باشد. وضع زندگی انسانها دائما در تغییر است و روز به روز بهتر می شود. زیرا اشخاص خوشفکر و تیزبین سعی می کنند مهارت‌های بیشتری پیدا کنند و کسانی که مشتری و یا کارفرمای آنان هستند بهتر خدمت نمایند. بنابراین من به همه شما سفارش می کنم که در رشته شغلی خود پیشگام و پیشرو باشید و راکد نمانید و در جا نزنید وگرنه عقب خواهید افتاد. بدین ترتیب هفتمین و آخرین راهی را که توصیه می کنم این است: توانایی های خود را پرورش دهید. مطالعه کنید و بر عقل و دانایی خود بیفزایید. مهارت های خود را افزایش دهید و به شخصیت خود احترام بگذارید. مراعات این نکات باعث می شود که به خویشتن اعتماد کنید و به آرزوهایی که با دقت آنها را انتخاب کرده اید برسید. و این بود 7 اصل برای رفع کمبودهای مالی که من بر اساس تجارب دراز مدت و موفقیت آمیز زندگی خود آنها را به همه کسانی که آرزومند دارایی هستند توصیه می کنم. شاگردان من، در شهر بابل بیش از آنچه که بتوانید تصور کنید طلا موجود است. آنقدر که همه کس بتواند در رفاه و فراوانی زندگی کند. فصل 3. ملاقات با فرشته خوش اقبالی و ثروت. اگر بخت و اقبال با مردی همراه باشد، برای ثروت او نمیتوان حدی را تصور کرد. او را در رود فرات بیاندازند بی آنکه شنا کردن بلد باشد، با مروارید در دستانش از آب بیرون می آید. ضرب المثل بابلی. رویای ثروتمند شدن خواسته‌ای همگانی و جهانی است. این رویا به همان اندازه برای مردمان 4000 سال پیش بابل مهم بوده است که برای مردمان امروز مهم است. همه ما امیدواریم روزی با فرشته اقبال ملاقات کنیم. آیا راهی وجود دارد که این فرشته را ملاقات کرد و مورد لطف و سخاوت او قرار گرفت؟ آیا در زندگی راهی برای جذب اقبال و ثروت وجود دارد؟ این همان سوالی است که مردم بابل قدیم در پی جواب آن بودند.
در آن زمان مدرسه و دانشگاه در شهر بابل وجود نداشت، اما مرکزی برای آموزش داشتند که روش‌های بسیار عملی برای زندگی واقعی را در آنجا می‌آموختند. از این ساختمان کمتر در کتاب‌های تاریخ نام بردند. با این وجود تأثیر آن در افکار مردم آن زمان و ثروتمند شدن آنها بسیار بوده است. نام این ساختمان معبد آموزش بود که در آنجا دانش و تجربه گذشتگان به وسیله استادان تعلیم و تفسیر می‌شد. موضوعات مورد علاقه عموم مردم مورد موشکافی و بحث قرار می‌گرفت. در این مکان همه مساوی بودند. در میان اساتیدی که بسیار به معبد آموزش رفت و آمد می کردند، ثروتمندترین مرد بابل یعنی آرکاد هم حضور داشت. تالاری به او اختصاص داده شده بود که هر شب گروه عظیمی از مردان پیر، جوان، نوجوان و اکثراً میان سال جمع می شدند تا مطالب جالبی را با یکدیگر بحث کنند. اکنون به جمع آنان می رویم تا ببینیم آیا می دانند چگونه باید با فرشته بخت و اقبال ملاقات کرد. آرکاد پرسید موضوع بحث امشب ما چیست؟ بعد از کمی تردید مردی که یک پارچه باف بود گفت من موضوعی در نظر دارم که مایلم در اینجا بحث شود، اما تردید دارم آن را مطرح کنم. می ترسم به نظر تو دوستانی که در اینجا هستند مورد تمسخر واقع شوم. دیگران اصرار کردند که موضوع را با آنها در میان بگذارد و او گفت امروز من احساس خوشبختی می کنم زیرا به صورت اتفاقی کیسه یافتم که در آن سکه هایی از طلاست. پس پیشنهاد می کنم که بحث امروز ما درباره این باشد که چگونه می توانیم بخت و اقبال را به سوی خود جلب کنیم و راههایی کشف نماییم تا فرشته بخت و اقبال را ملاقات کنیم. آرکاد گفت موضوع بسیار جالبی مطرح شده است که یکی از ارزشمندترین مباحث ماست. از نظر بعضی ها بخت و اقبال امری مقدر است که در سرنوشت ما آمده است و وقوع آن تصادفی است و هدف و یا دلیل خاصی ندارد. برای شروع بحث بهتر است ابتدا به سخن کسانی گوش فرا دهیم که همانند این پارچه باف بدون اینکه خود تلاش و کوششی بکنند خوشبختی را پیدا کردند و گنجی از طلا یا جواهر به دست آوردند. سکوتی بر جمع حاکم شد و همه منتظر بودند که کسی سخن بگوید، اما هیچ کس چیزی نگفت. آرکاد گفت عجب، هیچ کس در میان شما نیست؟ پس معلوم می شود که این نوع خوشبختی که بدون هیچ زحمتی به دست می آید چیزی بسیار نادر است. پس چگونه در این باره تحقیق کنیم؟ آیا کسی نظری دارد؟ جوان خوش لباسی برخاست و گفت وقتی کسی از خوشبختی بدون زحمت سخن می گوید آیا جز این است که فکر ما متوجه میزهای قمار می شود؟ آیا تنها افراد قمارباز نیستند که به فکر مزد بدون زحمت هستند؟ آرکاد گفت آغاز خوبی بود. اگر مسئله میزهای قمار مطرح نمی شد، نکته‌ای از نظر دور می ماند و آن میلی غریزی است که در بیشتر انسانها وجود دارد و آن این است که دوست دارند که بدون هیچ زحمتی طلای بسیار به دست آورند. آرکاد ادامه داد از نظر من فرشته خوشبختی و اقبال همان فرشته عشق و عظمت است که از پاداش دادن به افراد شایسته و لایق لذت میبرد. من نیز میخواهم که او را پیدا کنم. نه بر سر میزهای قمار که اشخاص پولهای خود را بیش از آنچه که میبرند میبازند، بلکه در جای دیگر، مکانی که سخن از کار و تلاش و شایسته سالاری است، در کشاورزی، تجارت شرافتمندانه و همه مشاغل. فرصتی برای انسان هست که بر اثر تلاش‌های خود و یا انجام معاملات سود ببرد. ممکن است همیشه انسان پاداش نگیرد، زیرا که گاهی در تصمیمات اشتباه می کند. اما کسی که پشتکار داشته باشد معمولاً سود می برد. اما وقتی کسی وارد بازی قمار می شود موضوع برعکس است. زیرا که احتمال بردن همیشه به زیان اوست و همیشه به سود کسی است که قمارخانه را می چرخاند.
شغل او اقتضا می کند که طرحی را بریزد تا سود معینی از سکه های شرط بندی شده توسط بازیکنان نصیب او شود. بیشتر بازیکنان نمی دانند که سود صاحب قمارخانه همیشه به طور مطمئن تأمین می شود، اما به برد آنها هیچ اطمینانی نیست. به عنوان مثال کسانی را که روی تاس شرط بندی می کنند در نظر می گیریم. هر بار که تاس می ریزیم روی یکی از 6 طرف تاس شرط می بندیم. اگر طرف قرمز بیاید مدیر بازی 4 برابر مبلغ شرط بندی را به ما می دهد. اما هر یک از 5 طرف دیگر که بیاید پول خود را می بازیم. آیا فکر می کنید کسی که وارد کار قماربازی می شود به جز در موارد نادر و استثنایی شانسی برای برد دارد؟ یکی از شاگردان گفت با وجود این کسانی هستند که مبالغ قابل توجهی را از این راه بردند. آرکاد پاسخ داد کاملا درست است. با وجود این سوال برای من پیش آمده است که آیا پولی که از چنین راههایی به دست می آید ارزشی دائمی برای آن فرد ایجاد می کند؟ بسیاری از مردان موفق بابل جزء دوستان و آشنایان من هستند و با این وجود نمی توانم در میان آنها یک نفر را نام ببرم که موفقیت خود را در چنین جاهایی آغاز کرده باشد. آرکاد به دنبال سخنان خود گفت به نظر می رسد نباید در چنین جاهایی در جستجوی فرشته خوشبختی باشیم. پس بیاییم آن را در جای دیگری جستجو کنیم. اکنون به معاملات و امور بازرگانی می پردازیم. در یک تجارت سودبخش آیا طبیعی این است که آن را ناشی از خوش اقبالی بدانیم؟ به نظر من موضوعی به نام خوششانسی وجود ندارد. شاید فرشته اقبال واقعا به ما کمک کند، اما این به دلیل شانس نیست، بلکه همانطور که گفتم فرشته بخت و اقبال همان فرشته عشق و عظمت است که از پاداش دادن به افراد شایسته و لایق لذت میبرد. پس از آن تاجر سالمندی برخاست و گفت گاهی اتفاق میافتد که در لحظه ای که نزدیک است به پیروزی برسیم موفقیت از ما میگریزد. موفقیتی که اگر اتفاق بیفتد سود بسیار زیادی نصیب ما خواهد شد. بیشک بسیاری از کسانی که در این محل حضور دارند چنین اتفاقی برایشان افتاده است. آرکاد گفت برداشت خردمندانه است. آیا در میان شما کسی هست که خوشبختی تا یک قدمی او آمده و آنگاه فرار کرده باشد؟ خیلی از دستها بالا رفت و دست همان تاجر نیز جزء آنها بود. آرکاد رو به او کرد و گفت چون این موضوع را تو مطرح کردی لذا ما مایلیم که ابتدا داستان تو را بشنویم. وی دوباره آغاز سخن کرد و گفت سالها پیش هنگامی که جوان بودم تازه ازدواج کرده بودم. روزی پدرم نزد من آمد و با اصرار از من خواست که در یک سرمایه گذاری شرکت کنم. پسر یکی از دوستانش متوجه شده بود که یک قطعه زمین بایر خارج از شهر وجود دارد و چون سطح این زمین بالاتر از کانال‌های آبیاری بود لذا امکان رساندن آب به آن وجود نداشت. او طرحی داشت که ابتدا این زمین را به قیمت ارزان بخرد و آنگاه به وسیله ابزاری آب را به زمین حاصلخیز برساند. سپس در نظر داشت که آن زمین را قطعه بندی کند و آن قطعات را به منظور سبزیکاری به اهالی شهر بفروشد. او برای تکمیل این طرح پول کافی نداشت، لذا تصمیم گرفته بود که علاقه افراد دیگر را به سرمایه گذاری در این طرح جلب کند و در نهایت هر کسی به نسبت سرمایه خود از فروش آن زمین سود ببرد. پدرم به من گفت پسرم تو اکنون در آغاز جوانی هستی. من قلباً مایلم که تو ملکی از خودت داشته باشی و در میان مردان فردی محترم شوی. من امیدوارم که از دانش و تجربه من استفاده کنی و از اشتباهایی که بر اثر بیفکری مرتکب شده ام عبرت بگیری. به اندرز من گوش کن و همان کاری را بکن که من میبایست در جوانی میکردم.
1/10 از درآمدت را در این کار سرمایه گذاری کن. با این پول و درآمدهایی که در آینده خواهی داشت می توانی پیش از آن که به سن و سال من برسی ملک ارزشمندی برای خودت داشته باشی. گفتم پدر، اما مخارج من بسیار است و لذا تردید دارم که فعلاً به اندرز تو عمل کنم. من جوانم و وقت و فرصت بسیار است. گفت من هم وقتی به سن تو بودم همین گونه فکر می کردم. اما می بینی که سالهای بسیاری گذشته است و من همچنان در آغاز راهم. گفتم پدر، زمانه عوض شده است و من اشتباههای تو را تکرار نخواهم کرد. گفت فرزندم، اکنون فرصت و امکانی برای تو پیدا شده است. بخت این را یافته ای که به ثروت برسی. من از تو می خواهم که در این کار تأخیر نکنی. فردا صبح نزد پسر دوست من برو و با او شریک شو 10% از درآمدت را به مشارکت بگذار. فردا بیدرنگ نزد او برو. بخت و اقبال منتظر کسی نمی مانند. امروز اینجاست و فردا می رود. پس در این کار درنگ مکن. علیرغم نصیحت پدرم در آن کار تأخیر کردم. تاجران لباسهای زیبا و تازه‌ای را از شرق آورده بودند و من و همسرم تصمیم داشتیم که هر کدام یک دست لباس تازه داشته باشیم. اگر می‌خواستم وارد آن سرمایه گذاری شوم، ناچار باید خودم را از داشتن آن لباسها و چیزهای خوب دیگری که هوس کرده بودیم محروم کنم. من آنقدر در تصمیم گیری تأخیر کردم که دیر شد و آنگاه بود که بسیار پشیمان شدم. سود آن شرکت خیلی بیش از آن شد که سهامداران فکر می‌کردند. این بود داستان من که گذاشتم بخت و اقبال از چنگم فرار کند. مرد بیابانی سیاه جرده‌ای که در جمع نشسته بود گفت این داستان نشان می‌دهد چگونه بخت و اقبال منتظر می‌ماند و به سراغ کسانی می‌رود که از فرصت‌ها استفاده می‌کنند. به دست آوردن اموال و املاک ممکن است در ابتدا با چند سکه طلا یا نقره آغاز گردد که انسان از محل درآمد خود آن را کنار می‌گذارد و سرمایه گذاری می‌کند. خود من دامدار هستم و ثروت من از زمانی آغاز شد که هنوز کودک بودم و با خرج 1 سکه نقره گوساله‌ای خریدم. این اولین سرمایه گذاری من بود و بسیار برایم اهمیت داشت. بخت و اقبال این است که انسان روزی آغاز به سرمایه گذاری کند و مالک چیزی شود. این قدم بسیار مهم است و باعث می شود که شخص به جای اینکه تنها از محل دسترنج خود درآمد داشته باشد، از محل سود سرمایه خود نیز کسب درآمد کند. بعضی‌ها خوشبختانه این قدم اول را در جوانی برمی‌دارند و لذا از جهت مالی از افرادی که دیر شروع کرده‌اند و یا مانند پدر دوست تاجرمان هرگز این قدم را برنداشته‌اند جلو می‌افتند. غریبه‌ای از گوشه دیگر کلاس گفت من اهل شام هستم. در زبان شما به کسی که فرصت‌های خوب را از دست می‌دهد چه می‌گویند؟ یک نفر گفت سهلنگار. مرد شامی گفت بله، او چنین است. هنگامی که فرشته بخت به سراغش می آید، از فرصت استفاده نمی کند. او صبر می کند و می گوید فعلا کارم زیاد است. وقت ندارم با تو سخن بگویم. فرشته اقبال منتظر کسانی که دفع الوقت می کنند نمی شود. مرد شامی ادامه داد هر بار فرشته خوشبختی طرح خوبی را برای فرد سهلنگار می آورد. او نیز همیشه تردید می کند و نمی گوید که اکنون بهترین موقع است و باید هرچه زودتر از فرصت استفاده کنم. روح سهلنگاری در همه انسان ها هست. ما آرزو می کنیم که ثروتمند شویم، اما چه بسا هنگامی که فرصتی را در اختیارمان قرار می گیرد، روح سهلنگاری از درون ما را به تأخیر تشویق می کند. و ما نیز میپذیریم و با هر شنوی از این روح به بدترین دشمن خود تبدیل میشویم. هنگامی که جوان بودم دریافتم که علت اصلی نوعی عادت است. عادتی که طبق آن تمایل ما بر این است که امور را به تعویق اندازیم. وقتی این موضوع را کشف کردم از این عادت بسیار متنفر شدم و خود را از شر این دشمن موفقیت خلاص کردم. تاجر گفت من نیز متوجه این عادت سهلنگاری شده و بر آن غلبه کردم. برای من ثابت شده است که این عادت دشمن من است و همیشه مراقب و منتظر است تا تلاش‌های مرا برباد دهد.
همین که متوجه این عادت شویم، غلبه بر آن دشوار نخواهد بود. من پس از آن که متوجه شدم که عادت به تعویق انداختن امور دشمن من هستند، قاطعانه با آن مبارزه کردم و پیروز شدم. ای آرکاد، تو در این باره چه میگویی؟ از آنجا که تو ثروتمندترین مرد بابلی، خیلی ها تو را خوشبختترین مرد بابل میشناسند. آیا تو هم با من هم عقیده‌ای که هیچ کس به حد اعلای موفقیت نمیرسد مگر اینکه روح سهلنگاری را درون خود کاملا شکست دهد؟ آرکاد پذیرفت و گفت این چنین است که تو میگویی. من در طول حیات طولانی خود نسل‌های زیادی را دیدم. همه این افراد فرصت‌هایی را در اختیار داشتند. بعضی‌ها از این فرصت‌ها استفاده کردند. بعضی دیگر دچار تردید و تزلزل شده و عقب افتادند. آرکاد رو به پارچه باف کرد و گفت تو پیشنهاد کردی که درباره بخت و اقبال مباحثه کنیم. اکنون بگو که نظر خودت در این باره چیست؟ پارچه باف پاسخ داد من اکنون به موضوع خوشبختی با دید بهتری نگاه می کنم. قبلا فکر می کردم که خوشبختی شانسی است که باید برای انسان اتفاق بیفتد بیان که خود شخص تلاش و کوششی در این باره کرده باشد. از بحثی که داشتیم به این نتیجه رسیدم که جلب خوشبختی یعنی این که از فرصتها استفاده کنیم. پس در آینده تلاش خواهم کرد که اگر چنین فرصتهایی برایم پیش آمد حد اکثر استفاده را از موقعیت بکنم. آرکاد پاسخ داد خوشبختی و اقبال غالباً به دنبال فرصتها پیدا می شود و کمتر اتفاق می افتد که به صورت تصادفی و بدون دلیل ظاهر شود. از این بحث دریافتیم که بخت و اقبال به دنبال فرصتها می آیند. در تمام گفته هایمان حقیقتی نهفته است و آن حقیقت این است که برای ملاقات با فرشته اقبال و ثروت باید فرصتها را شناسایی کنیم و به سرعت دست به عمل زنیم و امور را به تعویق نیندازیم. کسانی که آرزومند به دست آوردن فرصتها و بهبود زندگی خود هستند و میخواهند با فرشته اقبال ملاقات کنند، باید بداند که او همیشه با کسانی عنایت دارد که مرد عمل هستند. مردان عمل مورد لطف فرشته اقبال و ثروت هستند. فصل 4 5 قانون طلایی ثروت‌اندوزی. کلباب پیر روی به حضار کرد و گفت اگر قرار باشد بین کیسه ای پر از طلا و لوحه گلی که بر آن دانشی حکیمانه حک شده است یکی را انتخاب کنید، کدام را انتخاب می کنید؟ برقی در چشمان حضار درخشید و همه با هم گفتند طلا، طلا. کلباب پیر لبخندی از روی تأسف زد و گفت آیا صدای سگان وحشی را که از دور دست می آید می شنوید؟ آنها گرسنه‌اند، اما اگر غذای خوب به آنها بدهید چه می کنند؟ با تکبر راه می روند، بی آنکه به فکر باشند که فردایی هم هست. فرزندان آدم نیز چنینند. آنها بین ثروت و حکمت از حکمت چشم پوشی می کنند و پول را انتخاب می کنند و چون دانش نگهداری از ثروت را ندارند آن را تلف می کنند و چون فردا آمد فریاد سر می دهند که پولشان تمام شده است. وی چنین ادامه داد امشب 5 قانون طلایی ثروت‌اندوزی را برای شما بیان می کنم. پس با کمال دقت گوش فرا دهید، زیرا اگر به معنای واقعی این 5 قانون را درک کنید و به آن عمل کنید، در روزهای آینده‌ای که فرا خواهد رسید صاحب طلای بسیار خواهید شد. امشب می‌خواهم برای شما از عقل و دانش آرکاد، این ثروتمند دانا سخن بگویم. امشب می‌خواهم داستانی از دانایی او بگویم که سالها پیش در نینوا هنگامی که نوجوانی بیش نبودم آن را از پسرش نوماسیر شنیدم. نوماسیر داستانی از حکمت و دانش پدرش آرکاد را این چنین شروع کرد. در ابتدای سن جوانی پدرم از من درخواست کرد که بروم و دور جهان را بگردم و نشان دهم که میتوانم طلای بسیار به دست آورم.
پدرم به من گفت برای شروع سفرت 2 چیز را به تو می دهم که خود من در جوانی از آنها محروم بودم. اولین چیزی که به تو می دهم 1 کیسه طلاست. اگر آن را عاقلانه صرف کنی، پایه‌ای برای موفقیت آینده تو خواهد بود. دومین چیزی که به تو می دهم 1 لوحه گلی است که بر روی آن 5 قانون طلایی ثروت اندوزی حک شده است و اگر آنها را خوب درک کنی و به آنها عمل نمایی، به ثروتی ماندگار دست خواهی یافت. پس این 2 را بردار و برو تا 10 سال دیگر بر نگرد. اگر لیاقت خود را ثابت کردی، در آن صورت تو را وارث اموال خیش خواهم کرد. نماسیر کیسه طلا و لوحه گلی را برداشت و با 1 اسب و 1 غلام عازم سفر شد. 10 سال گذشت و نماسیر به خانه پدری برگشت و در برابر پدر ایستاد تا طبق قولی که به پدر داده بود گزارش عملکرد مالی خود را به او بدهد. همسر نماسیر و 2 پسر خردسالش همراه با دوستان و سایر اعضای خانواده حضور داشتند و با اشتیاق آماده شنیدن بودند. نماسیر گفت: پدر، تو بخشی از طلای خود را به من دادی و با نهایت بخشندگی مرا از دانش خود بهره مند ساختی. اما در مورد طلا باید بگویم که افسوس، آن را بسیار بد خرج کردم. در همان اوایل سفر تمام آن را با بی‌تدبیری از دست دادم. سپس تصمیم گرفتم که به نینوا بروم، زیرا که شهری در حال رشد بود و به عقیده من فرصت‌های زیادی در آنجا پیدا می‌شد. پس به کاروانی پیوستم و در میان افراد آن دوستان زیادی پیدا کردم. در میان آنان 2 مرد خوش صحبت بودند که هر یک از آنها صاحب اسبی سفید و تیزرو بودند. در طول سفر من گفتند که در شهر نینوا مرد ثروتمندی زندگی می کنند که اسبی تندرو دارد. صاحب اسب معتقد است که در حال حاضر هیچ اسبی نمیتواند سریعتر از اسب او بدود، لذا مبلغ کلانی را شرط بندی کرده است و اگر یکی از اسبان بابلی بتواند بر اسب او پیشی بگیرد، آن مبلغ را به صاحب اسب بدهد. دوستان من می گفتند که اسب آنها به راحتی اسب آن مرد را شکست خواهند داد. من هم که بسیار تحت تاثیر گفته های آن 2 قرار گرفته بودم، در آن شرط بندی سهیم شدم. در نهایت اسبان ما شکست سختی خوردند و من در این مسابقه طلای بسیاری را از دست دادم. بعدها فهمیدم که آن 2 نفر شیادانی نابکار بودند که مرتباً با کاروانیان سفر می کردند تا قربانیانی مانند مرا به دام اندازند. و دانستم که آن مردی که اهل نینوا بود نیز شریک آنها بوده و مبالغی را که در شرط بندی می برده است با آنها تقسیم می کرده است. در این شرط بندی بخش اعظم سرمایه خود را از دست دادم. پس از آن روزهای سختی بر من گذشت. به جستجوی کار برآمدم و پیدا نکردم، زیرا که نه سرمایه‌ای داشتم و نه حرفه‌ای می دانستم که از آن راه درآمدی داشته باشم. پس اسب خود را فروختم. غلام خود را فروختم و لباسهای اضافه خود را نیز به فروش رساندم تا بلکه بتوانم غذایی برای خوردن و جایی برای خفتن پیدا کنم. در آن روزهای تلخ یادم آمد که لوحی را به من داده بودی و بر روی آن لوح 5 قانون طلایی برای ثروت اندوزی را حک کرده بودی. تصمیم گرفتم که لوح را با دقت مطالعه کنم و دانستم که اگر از ابتدا دانش نوشته شده بر روی این لوح را مطالعه کرده بودم، ثروت من از دست نمی رفت. هر یک از آن قوانین را کاملا یاد گرفتم. در ابتدا برای اطلاع شما که امشب در این مجلس نشسته اید، کلمات حکیمانه ای را که پدرم 10 سال پیش بر روی لوح حک کرده بود و به من داده بود می‌خوانم. قانون اول: طلا به مردی روی می آورد که دست کم 1/10 از درآمد خود را پس انداز کند تا برای آینده خود و خانواده اش اندوخته‌ای داشته باشد. قانون دوم: طلا برای کسی کار می کند که آن را در راهی سودآور به جریان اندازد. قانون سوم: طلا برای کسی ماندگار می شود که آن را با مشورت متخصصان مالی با تجربه سرمایه گذاری کند. قانون چهارم:
طلا از دستان کسی می لغزد که آن را در معاملات سرمایه گذاری کند که در آن زمینه آشنایی کافی ندارد. قانون 5. طلا از دستان کسی فرار می کند که از روی طمع‌کاری به دنبال افراد شیاد و حقه باز رود و ثروت خود را در راه‌های غیر معقول سرمایه گذاری کند. آنگاه بار دیگر رو به جانب پدر کرد و گفت: بدبختی من هنگامی به پایان رسید که به عنوان سرپرست استخدام شدم تا بر ساختن حصار تازه‌ای که بر اطراف شهر می‌کشیدند نظارت کنم. با استفاده از قانون طلای اولین سکه‌های مسی را که به دست آوردم جمع کردم و در هر فرصت بر آنها افزودم تا اینکه آنها را به یک سکه نقره‌ای تبدیل کردم. پیشرفت من کند بود و با قناعت زندگی می کردم. روزی سرپرست غلامان که با من دوست شده بود به من گفت: تو جوان صرفه‌جویی هستی که پول خود را خرج هوس‌های جوانی نمی کنی. آیا تا کنون پولی را اندوخته ای؟ گفتم: آری. آرزوی بزرگ من این است که پولی را جمع کنم و به جای طلایی که پدرم به من داده بود و آن را از دست داده‌ام به او برگردانم. او گفت: حصار شهر تا 1 سال دیگر کامل خواهد شد و در آن موقع شهر به دروازه‌هایی از برنز نیاز خواهد داشت. در تمام نینوا فلز کافی برای ساختن این دروازه‌ها وجود ندارد و پادشاه نیز فکری برای آن نکرده است. نقشه من این است: گروهی از ما پولهای خود را روی هم بگذاریم تا فلز مورد نیاز را به نینوا بیاورند. هنگامی که پادشاه فرمان ساختن دروازه ها را بدهد، فقط ما هستیم که فلز کافی در اختیار خواهیم داشت و پادشاه آن را با سود زیادی از ما خواهد خرید. و اگر پادشاه همان فلزات را از ما نخرد، به هر حال چیزی را از دست نخواهیم داد و می توانیم آنها را به قیمت عادلانه بفروشیم. پس از شنیدن پیشنهاد او متوجه شدم که فرصتی پیش آمده است تا با توجه به قانون 3 اندوخته خود را با راهنمایی اشخاص عاقل سرمایه گذاری کنم. پیشنهاد را پذیرفتم و به عضویت آن گروه درآمدم. آنان مردانی دانا بودند و راه استفاده سودبخش از سرمایه را می دانستند. ایشان درباره هر طرح مذاکره می کردند و قبل از اینکه وارد کار شوند با دقت جوانب آن را می سنجیدند. نمی گذاشتند اصل سرمایهشان از بین برود. کارهای ابلهانه‌ای از قبیل شرط بندی روی اسب در نظر آنان بسیار بی‌مقدار بود. همکاری با این مردان به من راه سرمایه گذاری های مطمئن و سودبخش را یاد داد و بعد از چند سال اندوخته من با سرعت افزایش یافت. من حکمتی را که در 5 قانون طلایی نهفته بود بارها مورد آزمایش قرار دادم و درستی این قوانین برایم ثابت شد. ای پدر، دانش را نمیتوان با کیسه های طلا اندازه گرفت. اگر دانش و علم ثروت اندوزی نباشد، ثروت به سرعت از دست می رود و تباه می شود. اما اگر کسی علم ثروت اندوزی را بداند، می تواند به کمک آن طلای بسیاری به دست آورد. پدر دستهای خود را از روی محبت بر سر نماسیر گذاشت و گفت: تو درسهای خود را به خوبی فرا گرفته ای و من واقعا خوشبختم که فرزندی مانند تو داشته باشم و دارایی خود را به دست تو بسپارم. کلباب قصه خود را به پایان رسانید و از روی کنجکاوی به شنوندگان نگاه کرد و گفت: آیا هنوز فکر می کنید که این دست سرنوشت است که بعضی ها ثروت بسیار دارند و بعضی دیگر هیچ ندارند؟ تمام کسانی که به ثروت دست یافتند، خواسته یا ناخواسته به آن 5 قانون طلایی عمل کردند. من به این جهت تاجر ثروتمندی شدم که در جوانی آن 5 قانون را آموختم و به آنها عمل کردم. به یاد داشته باشید ثروتی که به سرعت و آسانی به دست آید به همان ترتیب هم از دست می رود. ثروتی که به تدریج به دست می آید موجب شادمانی و رضایت صاحب خود می شود، زیرا که در نتیجه علم و پشتکار حاصل می شود. اگر این 5 قانون را رعایت کنید، پاداشی شایسته خواهید گرفت. من آنها را برای شما تکرار می کنم و از آنجا که در جوانی به ارزش آنها پی بردم، لذا آنها را کلمه به کلمه حفظ کردم. اولین قانون طلایی: طلا به مردی روی می آورد که دست کم 1/10 از درآمد خود را پس انداز کند تا برای آینده خود و خانواده اش اندوخته‌ای داشته باشد.
کسی که 1/10 درآمد خود را مرتباً کنار بگذارد به طور قطع دارایی پرارزشی را به وجود خواهد آورد که خود آن دارایی موجب درآمد خواهد شد و به علاوه بعد از مرگش افراد خانواده‌اش نیازمند نخواهند شد. من این موضوع را در زندگی خود تجربه کردم. هرچه اندوخته من زیادتر شد، پول با سهولت بیشتری به من روی آورد. اندوخته من خود موجب درآمد بیشتر گردید. دومین قانون طلایی. طلا برای کسی کار می کند که آن را در راهی سودآور سرمایه گذاری کند. طلا در واقع کارگری پرتلاش است. هر کس که اندوخته ای از طلا داشته باشد، بعد از چند سال آن ثروت به شکل عجیبی چند برابر می شود. سومین قانون طلایی. طلا هنگامی زیاد می شود که آن را با مشورت متخصصان مالی با تجربه سرمایه گذاری کنید. در واقع طلا از چنگ اشخاص بی‌دقت می گریزد. کسی که از اشخاص دانا برای سرمایه گذاری راهنمایی می خواهد به زودی می آموزد که باید آن را در راه‌های مطمئن سرمایه گذاری کند تا به طور مداوم بر میزان آن افزوده شود. چهارمین قانون طلایی. طلا از دست کسانی می لغزد که آن را در معاملاتی سرمایه گذاری می کنند که در آن زمینه آشنایی کافی ندارند. افراد بی تجربه‌ای که برای سرمایه گذاری به قضاوت خود اعتماد می کنند و در حرفه ها و معاملاتی وارد می شود که اطلاع چندانی از آن ندارند، غالباً بهای بی تجربگی خود را با از دست دادن اندوخته‌اش می پردازد. در واقع کسی که عاقل باشد ثروت خود را با راهنمایی افراد مطلع سرمایه گذاری می کند. پنجمین قانون طلایی. طلا از کسی فرار می کند که از روی طمع‌کاری به دنبال افراد شیاد و حقه باز رود و آن را در راه‌های غیر معقول سرمایه گذاری نماید. کسانی که تازه به ثروتی اندک رسیدند تصور می کنند که می توانند سرمایه خود را با نیروی جادویی مجهز کنند تا برایشان درآمدهای باور نکردنی و غیر ممکن را به ارمغان آورد. اما باید به اندرزهای مردان خردمند توجه کنید، زیرا آنها می دانند برنامه هایی که موجب افزایش ناگهانی ثروت می شوند همیشه با خطرات بزرگ همراهند. در اینجا موضوع 5 قانون طلایی را به پایان می رسانم. فردا ما به شهر بابل وارد می شویم. هر یک از شما باید مبلغی به دست آورد، ثروتی که از راه خدمت صادقانه حاصل شده باشد. اگر در میان شما مردانی همچون نماسیر باشند که بخشی از اندوخته خود را سرمایه گذاری کنند و با استفاده از دانش آرکاد بر آن بیفزایند، شرط می‌بندم که 10 سال دیگر همچون پسر آرکاد مردی ثروتمند و محترم خواهند بود. یکی از مهمترین حسرت‌هایی که در زندگی داریم خاطره کارهایی است که میباید کرده باشیم و یا فرصت‌هایی که برایمان پیش آمده و از آنها استفاده نکرده ایم. فصل 5. بدهی عامل اصلی عدم ثروتمند شدن. تارکات فرزند آزور 2 روز تمام بود که طعم هیچ غذایی را نچشیده بود. همچنان که ذهن پریشانش مشغول بود، ناگهان با دباسیر شتر فروش مواجه شد که در آن لحظه به هیچ وجه تمایلی به دیدن او نداشت، زیرا مبلغی از او قرض گرفته بود که نتوانسته بود به او بازگرداند. چهره دباسیر با دیدن او از هم شکافت. این تارکات است که به دنبالش میگشتم تا 2 سکه مسی را که ماه پیش به او دادم و همچنین 1 سکه نقره را که پیش از آن از من قرض کرده است پس بگیرم. خوب شد یکدیگر را دیدیم، چرا که امروز خیلی به آن پول نیاز دارم. تارکات سرخ شد و زبانش بند آمد. معده خالی توانی برایش باقی نگذاشته بود تا با دباسیر بگو مگو کند. زیر لب گفت متاسفم، خیلی متاسفم، ولی امروز نه سکه مس دارم و نه سکه نقره تا طلب تو را پس بدهم. دباسیر ولکن نبود. خب پیدا کن.
حتما تو میتونی چند سکه مسی و یک سکه نقره به دست آوری و قرض خود رو به دوست قدیمی پدرت که با کمال سخاوت به تو قرض داده است بپردازی. تارکات گفت علت این است که تقدیر شوم من دنبال من است و لذا نمیتوانم طلب تو را بدهم. دباسیر گفت تقدیر شوم، تو میخواهی گناه ضعف‌های خود را برگردن خدایان بیاندازی. تقدیر شوم به دنبال کسانی است که بیشتر به فکر قرض گرفتن هستند. با من بیا جوان، من گرسنه‌ام و میخواهم غذایی بخورم. در ضمن قضیه ای را برایت تعریف کنم. هنگامی که دباسیر و تارکاد وارد قهوه خانه شدند، چند تن از دوستان دباسیر به آنها ملحق شدند و پای صحبت‌های دباسیر نشستند. یکی از مسافران که به تازگی از اورفا برگشته بود می گفت در آن سرزمین سنگی است که به قدری نازک بریده شده است که می توان از پشت آن اشیا را دید. به طوری که آن مسافر تعریف می کرد به او اجازه داده بودند که از پشت آن منظره بیرون را تماشا کند و دنیا ظاهراً از پشت آن به رنگ و شکلی غیر از آنچه واقعاً هست به نظر می رسد. ای تارکات، نظر تو در این باره چیست؟ و آیا امکان دارد که دنیا در نظر انسان به رنگی دیگر دیده شود؟ دباسیر ادامه داد من می‌دانم که این موضوع حقیقت دارد، زیرا خود من هم یک بار دنیا را با رنگ‌هایی غیر از رنگ‌های واقعی دیدم و اینکه چطور شد توانستم دوباره دنیا را با رنگ‌های واقعی آن مشاهده کنم داستانی است که باید برایتان بگویم. داستانی که میخواهم بگویم مربوط به اوایل جوانی و زمانی است که هنوز تاجر شتر نشده بودم. آیا میدانید که من زمانی در سوریه بردگی میکردم؟ زمزمه‌ای حاکی از تعجب از حضار بلند شد که دباسیر از شنیدن آن احساس رضایت کرد. دباسیر ادامه داد در ابتدای جوانی به شغل پدرم که کفاشی بود مشغول شدم و در دکان پدرم کار می کردم و در همان ایام بود که ازدواج کردم. از آنجا که تازه کار بودم لذا درآمد چندانی نداشتم، اما خواستار خرید چیزهای خوبی بودم که از حد استطاعت من خارج بود. شروع به خرید جنسهای نسیه کردم و برای پرداخت طلب مغازه‌داران شروع به قرض گرفتن کردم. به علت خامی و جوانی نمیدانستم آنکه باد میکارد سرانجام طوفان درو میکند و هر کس که به ولخرجی های غیر ضروری بپردازد سرانجام به جز درد سر چیزی نصیبش نمی شود. این بود که خود را در دام هوس‌ها رها کردم و بدون فکر به خرید لباس‌های زیبا و اشیاء لوکس برای همسرم و خانه‌مان پرداختم، بدون اینکه پشتوانه‌ای برای باز پرداخت وام‌هایم داشته باشم. از محل درآمد خود تا آنجا که مقدورم بود بدهی‌های خود را می‌پرداختم. با گذشت زمان متوجه شدم که با درآمد کم خود نمی‌توانم هم مخارج خود را تامین کنم و هم بدهی‌های قبلی را بپردازم. طلبکاران به دنبالم بودند تا پول خریدهای گزافی را که کرده بودم بگیرند و در نتیجه زندگی من تلخ شد. مجبور شدم مبالغ بیشتری وام بگیرم، اما آنها را هم نتوانستم پس بدهم. کم کم وضع از بد هم بدتر شد. همسرم مرا ترک کرد و به خانه پدرش رفت و من هم تصمیم گرفتم از بابل مهاجرت کنم و بخت خود را در شهر دیگری بیازمایم. تا 2 سال زندگی سخت و ناموفقی داشتم و همراه با کاروانها به شهرهای گوناگون می رفتم و به تجار خدمت می کردم و در خلال همین سفرها بود که با بعضی از راهزنان رفیق شدم که در بیابانها در کمین کاروانیان بی سلاح بودند. این اعمال از من که فرزند چنان پدری بودم بعید بود، اما در آن زمان دنیا را از پشت سنگی رنگی می دیدم و توجه نداشتم که تا چه حد سقوط کردم. اولین تجربه راهزنی من با موفقیت همراه بود و مقادیر قابل توجهی طلا، ابریشم و کالاهای با ارزش دیگر گیرمان آمد. بار دوم بخت با ما یار نبود.
چون پس از آنکه قافله را غارت کردیم، افراد یکی از رؤسای قبایل بومی با نیزه به ما حمله کردند و معلوم شد که کاروانها پولی به آن شخص دادند تا قافله را به سلامت از دشت عبور دهد. در این حمله 2 نفر از سردسته های ما کشته شدند و بقیه ما را به دمشق بردند و لباسهای من را درآوردند و ما را به عنوان برده فروختند. اربابی که مرا به عنوان برده خریده بود مرا شتربان همسرش کرد. مرا نزد همسر ارباب بردند تا او را با شتر به سفری دور به نزد مادرش ببرم. در آن سفر به همسر ارباب گفتم که من به صورت برده زاییده نشدم، بلکه فرزند مردی آزاد هستم که شخص محترمی است و در شهر بابل به شغل کفاشی اشتغال دارد. همچنین بیشتر داستان زندگی خود را برایش تعریف کردم. او نیز سخنانی گفت که مرا برای مدتها به فکر فرو برد. می گفت تو چگونه خود را آزاد می دانی؟ در حالی که ضعف‌های خودت تو را به اینجا کشانده است. اگر مردی روح بردگی را در خود داشته باشد هرگز آزاد نخواهد بود و هر چند که ظاهراً آزاد متولد شده باشد سرانجام برده خواهد شد. همسر ارباب از من پرسید در هنگام استراحت که سایر بردگان دور هم جمع می شوند و با هم شوخی می کنند تو چرا در چادرت تنها می نشینی؟ من به او پاسخ دادم گمان نمی کنم که من روح بردگی را در خود داشته باشم و چون خود را از آنان نمی دانم ناچار از ایشان جدا می نشینم. اکنون نظرت درباره من چیست؟ آیا در روح من آزادگی وجود دارد یا روح بردگی؟ او از پاسخ مستقیم تفره رفت و گفت آیا دلت می‌خواهد بدهی‌هایت را که در بابل داشتی بپردازی؟ آری، دلم می‌خواهد، اما راهی به نظرم نمی‌رسد. اگر تو با رضایت بگذاری که سالها سپری شود و هیچ تلاشی برای باز پرداخت آنها نکنی، در آن صورت در تو چیزی به جز روح یک برده وجود ندارد. کسی که به خود احترام نگذارد آزاده نیست و کسی که شرافتمندانه وامهای خود را پس ندهد نمیتواند به خویشتن احترام بگذارد. بدهی‌های تو دشمنان تو هستند. این دشمنان بودند که تو را از بابل بیرون کردند. تو به آنها بی‌اعتنایی کردی تا آنکه رشد کردند و نیرومند شدند. اگر با آنها مردانه مبارزه می کردی بر آنها پیروز می شدی و در میان همشهریانت به صورت مردی قابل احترام در می آمدی. اما در تو روحی که بتواند با آنها مبارزه کند وجود نداشت و اکنون می بینی که غرورت از میان رفته و به صورت یکی از بردگان شام در آمده ای. روزها گذشت و دوباره همسر ارباب مرا فراخواند و گفت مادر من دوباره به بیماری سختی دچار شده است. 2 نفر از بهترین شترهای شوهرم را آماده کن و بر آنها مشکهای آب و آذوقه فراوان ببند که سفری طولانی در پیش است. و من شترها را بار کردم در حالی که از آن همه تدارک سفر در عجب بودم، زیرا تا منزل مادر او کمتر از 1 روز راه بود. هنگامی که به خانه مادرش رسیدیم هوا تاریک شده بود. همسر ارباب به من گفت ای دباسیر، آیا در تو روح یک انسان آزاده است یا روح یک برده؟ با لحن جدی گفتم روح مرد آزاده. اکنون فرصت داری تا آن را به اثبات رسانی. این شترها را بردار و فرار کن. من هم خواهم گفت که تو در زمانی که مشغول دیدار از مادر بیمارم بودم گریخته ای. به راه خود برو، امیدوارم که خدایان صحرا نگهدار تو باشند. چرا که راه دور است و بیابان بی آب و علفی در انتظار توست. نیازی به اصرار بیشتر نبود. پس از او تشکر کردم و در تاریکی شب از آنجا دور شدم. من در آن مملکت غریب بودم و فقط تصویر مبهمی از مسیری که به بابل ختم می‌شد در ذهن داشتم. اما با شجاعت به صحرا زدم و به سوی تپه ها رفتم. از آن به بعد سفر من چنان سخت شد که کمتر کسی ممکن بود از آنجا جان سالم به در ببرد. روزهای متوالی به سفر دشوار خود ادامه دادم. آب و غذایم تمام شد و گرمای خورشید با بیرحمی بر من میتافت. در پایان 9مین روز از پشت شتر فرو لغزیدم.
در حالی که چنان احساس ضعف می کردم که گمان می بردم نخواهم توانست دوباره بر شتر سوار شوم و به طور قطع خواهم مرد و در این سرزمین دور افتاده نابود خواهم شد. بر روی زمین دراز کشیدم و خوابم برد و تا طلوع صبح فردا بیدار نشدم. چون برخاستم و به اطراف نظر انداختم، هوای خنک صبحگاهی صورتم را نوازش کرد. با خود گفتم آیا پایان کار من در این صحرای پرسکوت است؟ آنگاه نوری در دل من پیدا شد و ذهن خود را روشن یافتم. و این حالتی بود که پیش از آن به من دست نداده بود. من به دور دستهای صحرا نگریستم و بار دیگر از خود پرسیدم آیا من روح برده را در خود دارم یا روح یک آزاد مرد؟ آنگاه به روشنی دریافتم که اگر روح انسان آزاده ای را داشته باشم، در آن صورت حتما راهی به سوی بابل پیدا می کنم و طلب مردمی را که به من اعتماد کردند می پرداختم. خوشبختی را به همسرم هدیه می کنم. جملات همسر ارباب را به یاد آوردم که می گفت بدهی‌های تو دشمنان تو هستند که تو را از بابل بیرون کردند. آنگاه اتفاق غریبی افتاد. تمام جهان به رنگی دیگر در نظرم جلوه‌گر شد. چنان که گویی تا آن هنگام دنیا را از پشت سنگی رنگی می نگریستم و ناگهان آن پرده را از جلوی چشمانم برداشتند و سرانجام توانستم ارزش‌های واقعی زندگی را به چشم ببینم. در من روح انسان آزاده‌ای موج می‌زد که برمیگردد تا دشمنان خود را شکست دهد. از تصمیم بزرگ خیش بسیار خوشنود شدم. با تلاش بسیار سرانجام روی پای خود ایستادم و با استقامتی رقت‌انگیز رو به سمت شمال به راه افتادم. زیرا نیروی درونی به من می‌گفت که شهر بابل باید در آن سمت واقع باشد. ای تارکات، اکنون چیزی بگو. آیا حاضری قدم در راهی بگذاری که مقصد آن عزت نفس و احترام به خویشتن است؟ آیا دلت می‌خواهد که بدهی‌های خود را شرافتمندانه بپردازی، هرچند که سنگین باشند، و باز از جمله مردان معتبر و محترم شهر بابل بشوی؟ اشک در دیدگان جوان حلقه زد. روی زانوی خود بلند شد و گفت تو بینشی تازه به من دادی و اکنون حس می کنم که روح آزادگی در درون من موج می زند. یکی از شنوندگان از دباسیر پرسید پس از بازگشت به بابل چگونه معاش خود را تأمین کردی؟ دباسیر پاسخ داد هر جا که اراده و تصمیم وجود داشته باشد راهی پیدا می شود. من چون تصمیم قطعی گرفتم دست به کار شدم تا راهی پیدا کنم. ابتدا به دیدار کسانی رفتم که به آنها بدهکار بودم و از آنان تقاضای بخشش کردم و مهلتی خواستم تا به کار مشغول شوم و بدهی‌های خود را بپردازم. بسیاری از آنان با خوشرویی با من برخورد کردند. بعضیشان بد و بیراه گفتند و بعضی هم پیشنهاد کمک دادند. کم کم توانستم هر سکه مس و هر سکه نقره‌ای را که قرض گرفته بودم پس بدهم. بالاخره سر خود را بلند کردم و احساس کردم که در میان مردان دارای اعتبار و احترامی شدم و بدین ترتیب داستان دباسیر به پایان رسید. وی هنگامی روح خودش را شناخت که با حقیقتی بزرگ روبرو شد. حقیقتی که پیش از او مردان دانا آن را دریافته و به کار بسته بودند. هر جا که اراده و تصمیم وجود داشته باشد راهی پیدا می شود. فصل 6. رفع تمام مشکلات مالی از طریق آموزه‌های طلایی 5 لوح گلی. لوح شماره 1. من تارکات به همراه دباسیر به وطن خیش بابل برگشته ایم و عزم خود را جزم کردم که تمام بدهی‌های خود را پرداخت کنم و طی سالهای آینده به یکی از مردان ثروتمند بابل تبدیل شوم. می‌خواهم در لوح‌های گلی هر آنچه را که در رابطه با رفع مشکلات مالی آموخته ایم ثبت کنم تا برای همیشه باقی بماند و کمک و راهنمایی برای آیندگان شود.
هر آنچه از ماتون صراف آموخته‌ام در این لوح‌های گلی ثبت می‌کنم و همچنین طرح و نقشه او برای رفع مشکلات مالی را به صورت کامل شرح خواهم داد. در ابتدا طبق آموزه‌های ماتون صراف باید 1/10 از کل درآمدهای خود را کنار بگذارم. این بخش از درآمدم سهم خودم است و باید آن را برای خود نگاه دارم. ماتون صراف در این رابطه میگوید آن مرد که اندوخته‌ای از سکه‌هایی از طلا و نقره دارد که مازاد احتیاجات او و خانواده‌اش است، در چشم خانواده خیش فردی مسئولیت پذیر و شایسته است. آن کس که اندوخته اندکی از سکه‌های مسی دارد، از دید خانواده‌اش فردی بی‌تفاوت و مسئولیت ناپذیر است. و آن کس که هیچ اندوخته این ندارد نسبت به خانواده خود فردی نامهربان به حساب می آید. در نتیجه هر کس که می خواهد موفق باشد شروع به جمع اندوخته‌ای برای آینده خیش کند تا با این کار عشق خود به خانواده اش در عمل نشان دهد. در نتیجه هر کس که می‌خواهد موفق باشد باید شروع به جمع اندوخته‌ای برای آینده خیش کند تا با این کار عشق خود به خانواده اش را در عمل نشان دهد. همچنین در طی این مدت باید نیازهای همسر وفادار خود را رفع کند. زیرا ماتون میگوید که حمایت از همسر و فرزندان در دل مرد احساس احترام به خویشتن را پدید می آورد و بر قدرت و تصمیم او در رسیدن به هدفها می افزاید. به این منظور 7/10 از درآمد خویش را برای رفع نیازهای همسر و فرزندانم کنار می گذارم و متعهد می شوم که با همین بخش از درآمد امور خود را اداره کنم و هرگز بیش از آن خرج نکنم و چیزی را که با توجه به این امکانات قادر به پرداخت بهای آن نباشم نخرم. لوح شماره 2. با 2/10 باقی مانده از درآمد خویش باید بدهی‌های خود را بپردازم. بنابراین در پایان ماه باید 2/10 از کل درآمدم را به صورت عادلانه بین کسانی که به من اعتماد کردند و پولی قرض داده‌اند تقسیم کنم تا در نهایت بر اساس این طرح بتوانم تمام قرض‌های خویش را بپردازم. پس در اینجا نام‌های کسانی را که به آنها بدهکارم و همچنین مبالغی را که بدهکارم حک می‌کنم. سینجار نیمکت ساز 1 سکه نقره. احمر دوستم 3 سکه نقره 1 سکه مس. زنگار دوستم 4 سکه نقره 7 سکه مس. از اینجا به بعد لوحه به علت پوسیدگی قابل خواندن نبود. لوح شماره 3. جمعاً مبلغ 119 سکه نقره و 141 سکه مس بدهکار هستم. سالهای پیش به دلیل اینکه نتوانستم این قرضها را پرداخت کنم به همسرم گفتم به خانه پدرش بازگردد و خودم هم بابل را ترک کردم تا بتوانم ثروتی مفت را از سرزمین دیگر به دست آورم. اما متاسفانه به مصیبت بزرگتری گرفتار شدم و برده شدم. همکنون از ماتون صراف راهنمایی گرفتم تا بتوانم تمام قرضهای خود را بپردازم. قرض‌هایی که ناشی از افراطگری خودم بوده است. بنابراین من به دیدار طلبکاران خود رفتم و به آنها گفتم که همکنون نمیتوانم همه قرض‌های خود را بپردازم، اما قادر به کار کردن هستم و میخواهم به تدریج تمام بدهی‌های خود را بپردازم. طلبکاران با روی خوش پیشنهاد مرا پذیرفتند. بنابراین من عزم خود را برای اجرای این طرح جزم‌تر کردم و پذیرفتم که برای پرداخت بدهی‌هایم بهتر است راهی خردمندانه پیدا کنم تا اینکه از آنها بگریزم. هرچند نمیتوانم درخواست بعضی از طلبکاران را اجابت کنم، اما سعی میکنم همه آنان را تا حدی راضی نگه دارم. لوح شماره 4. همکنون 1 ماه گذشته است و با آرامش خاطر تمام تلاش خود را کردم.
همسرم مرا در اجرای این طرح بسیار یاری می‌رساند. در ماهی که گذشت توانستم با خرید شترهای نیرومند 19 سکه نقره درآمد داشته باشم. این مبلغ را مطابق آن نقشه تقسیم کردم. 1/10 آن را برای خود کنار گذاشتم و 7/10 را با کمک همسر خوبم تقسیم کردم تا صرف مخارج زندگی شود. 2/10 دیگر را میان طلبکاران به طور عادلانه و به صورت سکه مسی تقسیم کردم. 1 ماه دیگر گذشته است. در این ماه علیرغم تمام تلاش هایم نتوانستم موفقیت زیادی داشته باشم. با فروش چند شتر توانستم 11 سکه نقره درآمد داشته باشم. من و همسر خوبم تا کنون طبق نقشه عمل کرده ایم. هرچند که لباس تازه‌ای نخریده و غذای مختصری خورده ایم. باز هم 1/10 از 11 سکه را پس انداز کردم و 7/10 آن را به مخارج زندگی اختصاص دادم. 1 ماه دیگر گذشته است. این ماه بسیار شادمانم. با تلاش روزافزونی که داشتم توانستم 42 سکه نقره درآمد داشته باشم. این ماه توانستم لباسهای زیبایی برای همسرم خریداری کنم و همچنین غذای خوبی از گوشت و مرغ صرف کردیم و همچنین بیش از 8 سکه نقره را به بدهکاران خود دادیم. این نقشه بسیار عالی است که باعث شد بدهی‌های خود را بپردازیم و ثروتی را برای خود پس‌انداز کنیم. از زمانی که نوشتن این لوح را آغاز کردم 3 ماه گذشته است و هر بار 1/10 از درآمد را به عنوان سهم خودم کنار گذاشتم. من و همسر خوبم با 7/10 درآمد زندگی کرده ایم. هرچند که گاهی این کار دشوار بوده است. همچنین 2/10 درآمد خویش را به طلبکاران دادم. اکنون 21 سکه نقره در کیسه خود دارم که مال خودم است. این موضوع باعث شده است که سر خود را بالا بگیرم و با غرور و سربلندی با دوستان خود رفت و آمد داشته باشم. همسر من لباسهای زیبنده می پوشد و زندگی خوبی در کنار یکدیگر داریم. این طرح بسیار ارزشمند است و باعث شده است مردی که قبلا برده بوده است به صورت فرد محترمی درآید. لوح شماره 5. چند ماه می گذرد و دیگر فراموش کردم لوحی بنویسم. حدود 12 ماه گذشته است، اما امروز روز ویژه‌ای است، زیرا آخرین بدهی خود را پرداخت می کنم. امروز من و همسرم بسیار سپاسگزاریم و چون به تصمیم خود عمل کرده ایم جشن بزرگ گرفته ایم. موفقیت خود را به طرح و نقشه ماتون صراف مدیون هستم. این طرح باعث شد بتوانم تمام بدهی‌های خود را پرداخت کنم و به علاوه مقدار قابل توجهی طلا و نقره برای خود ذخیره کنم. من عمل به این طرح را به تمام کسانی که طالب ثروت هستند پیشنهاد می کنم. زیرا اگر این طرح باعث می شود یک برده بتواند تمام بدهی‌های خود را پرداخت کند و اندوخته‌ای از طلا برای خود جمع کند، حتما هر شخص دیگری می تواند با این طرح به موفقیت‌های بزرگتری دست یابد. باید بگویم این طرح را تا پایان عمر انجام می دهم، زیرا متوجه شدم هرچه بیشتر آن را به کار گیرم ثروت بیشتری به سمت من جاری می شود. کالج سنت سویتین، دانشگاه ناتینگهام. پروفسور عزیزم، شاید به خاطر داشته باشید که سال پیش برایتان نوشتم که من و همسرم درگیر مسائل مالی زیادی هستیم و سالها با ترس و با مقدار زیادی بدهی و با نگرانی زندگی می کردیم که مبادا بعضی از طلبکاران به خاطر مطالبات خود جنجالی برپا کنند و این موضوع باعث شود که مرا از دانشگاه اخراج نمایند. بدین ترتیب ما در یک از آن دورهای باطل افتاده بودیم که وضع ما به جای اینکه بهتر شود روز به روز بدتر می شد. تلاش‌های ما راه به جایی نداشت. ما نمی‌توانستیم به منزل ارزانتری نقل مکان کنیم، زیرا به صاحب خانه بدهکار بودیم و ظاهراً راهی به نظر ما نمی‌رسید که وضع خود را بهتر سازیم. تا اینکه این لوح‌های گلی به دست ما رسید. این لوح ما را تحریک کرد که از نظام او پیروی کنیم. ما صورتی از کلیه بدهی‌های خود تهیه کردیم و من آن را به همه طلبکاران خود نشان دادم.
برای آنان توضیح دادم که در شرایط فعلی به هیچ وجه نمیتوانم مطالبات آنها را پرداخت کنم. آنگاه به ایشان توضیح می دادم که برای باز پرداخت بدهی‌های خود تنها یک راه به نظرم رسیده است و آن این است که 20% از درآمد خود را هر ماه کنار بگذارم و میان آنان تقسیم کنم تا در مدت 2 سال آن بدهی‌ها پرداخت شود و ضمناً در این مدت کلیه مایحتاج خود را به صورت نقدی خواهیم خرید و این خریدهای نقدی نیز به نفع آنان خواهد بود. برخورد طلبکاران با ما نجیبانه بود. سبزی فروش که مرد پیری است گفت اگر شما همه اجناس مورد نیاز خود را نقد بخرید و چیزی هم بابت بدهی‌های گذشته خود بپردازید خیلی بهتر از شیوه‌ای است که تاکنون به آن عمل می‌کردید، زیرا در 3 سال گذشته هیچ پولی بابت خریدهای خود نپرداخته اید. سرانجام قراردادی تنظیم کردم و به امضای آنان رساندم و آنها را متعهد کردم مادام که 20% از درآمد خود را به ایشان پرداخت می کنم معترض و مزاحم من نشوند. آنگاه برنامه‌ای ریختم که چگونه با 70% از درآمد خود زندگی کنیم. ما تصمیم داشتیم آن 10% اضافی را پس انداز کنیم. انجام این تغییرات برای ما ماجرای جالبی بود. ما مخارج خود را بودجه بندی می کردیم تا بتوانیم به راحتی با آن 70% باقی مانده زندگی کنیم. شرح این داستان در یک نامه نمی گنجد، اما به هر حال اجرای این برنامه عملاً مشکل نبود. اما تا فراموش نکرده ام موضوع آن 10% را هم می خواهم برایت بنویسم. اگر پول اضافی را به کار اندازیم لذت بیشتری دارد تا اینکه آن را خرج کنیم. پس از اینکه توانستیم مبالغ قابل توجهی پس انداز کنیم، راهی برای سرمایه گذاری پیدا کردیم تا بتوانیم 10% های ماهانه خود را در آن خرج کنیم. معلوم شد که این قسمت از کار ما از همه اصلاحاتی که کرده بودیم راضی کننده تر است. این مبلغی است که قبل از هر خرجی از حقوق خود کنار می‌گذارم. وقتی احساس می کنیم که سرمایه ما به طور مداوم رشد می کند، بسیار خوشنود می شویم و به آینده خود امیدوار می گردیم. در زمانی که نتوانم کار تدریس را ادامه دهم، این سرمایه گذاری به حدی خواهد رسید که پس از آن بتوانم با درآمد ناشی از آن سرمایه گذاری به آسانی زندگی کنم. همه اینها در شرایطی اتفاق افتاده که حقوق من کمترین تغییری نکرده است. باور کردنش مشکل است، اما عین حقیقت است. در این مدت بدهی‌های ما تدریجاً کاهش یافته و در عین حال سرمایه گذاری ما هم افزایش یافته است. به علاوه مشکلات مالی ما از بین رفته و بهتر از گذشته زندگی می‌کنیم. البته هنگامی که همه بدهی‌های ما پرداخت شده باشد، می توانیم مبالغ بیشتری را پس انداز و سرمایه گذاری کنیم و به علاوه بودجه‌ای را هم برای مسافرت در نظر بگیریم. ما تصمیم داریم هرگز اجازه ندهیم که مخارج ما از 70% درآمدمان تجاوز کند. کسی که این لوح گلی را حکاکی کرده بود می‌خواست که دیگران نیز از تجارب تلخ او استفاده کنند. به این علت بود که ساعات ملال‌آوری را صرف حکاکی پیام‌های خود بر روی گل کرده بود. ارادتمند شما، آلفرد شروزبری، بخش باستانشناسی.